48% بچه‌هایی که در سیستم آموزش پرورش هستن اضافه وزن دارن. نصف دانش آموزای تهران اضافه وزن دارن. چرا؟ ما میگیم که بذار غذا داروی تو باشه. پس به جای اینکه انواع اقسام دارو بنویسن، براش مینویسن ژول. شما دکترین؟ ما دکتر نیستیم ولی یک تیم متخصص تغذیه داریم. حالا اینو جذب سرمایه نکردین؟ صفر. این بیزنس با 80,000 تومان شروع شده. روزی بالای 4,000 تا میل داره تولید میکنه. غذا خوردنت به شکل روزمره، به شکل اینکه فقط برای رفع نیازت باشه، به زودی باید اتومات بشه و میشه. با استفاده از AI اون پلنینگ شب تا صبح ما شده 1 الی 2 ساعت. پلنینگ و محاسبات ما به شدت آسان‌تر شده. یعنی شاید واقعا غذاتو درست کنی اون مشکلای روانی و دپرشن هم بره، که شاید هم واقعا ریشه خیلی از مشکلات باشه. ما تنها شرکتی هستیم که توی این تیراژ مونده و داره فعالیت میکنه. دردی که کشیدیم مال این بوده. چرا باید این دردو بکشی؟ به خاطر اینکه من میخوام غذای سالم تا جایی که میتونم قیمتشو پایین نگه دارم و در دسترسی آسون نگه دارم. برای حل کردن مسئله ریشه مشکلاتی که داری، رفتن به اونجایی که درد میکنه رسیدن کار نمیکنه. یا اینایی که میگن من بدون شیرینی و شکلات نمیتونم زندگی بکنم، اینا اصولا آدمایین که کم خوابی دارن. چرا این قضیه مهمه؟ چون کپک سرخ بازم بده؟ کپک سرخ شده؟ که در موردش حرف نزنم. حالا مثلا به فکر بهش اشتهام که خیلی ذوق ناهار داشتم هم پین رو هم کپک سرخ شده. برو بریم. خب ولی من الان تو گوشی دوستتو گرفتی یا سیم کارت تو گوشیته؟ نه الان رفتم گوشی دوستمو گرفتم. گوشی دو تا گوشی داشت. یکی رو داد به من. دو تا داشت، یکی رو داد به تو. یکی رو داد به من، گفت برو هات اسپات امروز داشته باشی تا برگردی بدبخت. ببینم چه خبر بود؟ رفتی ابوظبی اومدی؟ آره رفتم ابوظبی، برگشتم. کنفرانس ابوظبی گلوبال هلت ویک بود، کنفرانس سلامت محور و هلت کیر سیستم و اینا که چقدر اینجا دارن روش فعالیت میکنن، چقدر دارن حمایت میکنن، ساپورت میکنن و چقدر براشون مهمه. کلی پنل داشتن در مورد اینکه صنعت سلامتی کجاست و میخوان کجا باشه، چه نقشی AI و تک توی این قضیه بازی میکنه. بخاطر این خب خیلی جامعه پرمریضی دارن اینجا توی امارات. 50% جمعیت اینجا مبتلا به دیابتن و تقریبا اگه درست یادم باشه 19 تا 23% کودکان اینجا مبتلا به دیابتن. یعنی با دیابت به دنیا میان؟ نه دیابت میگیرن. به خاطر میشه با دیابت به دنیا اومد؟ میتونه یک قسمتیش، فکر میکنم، حالا من پزشک نیستم، میتونی ژنش رو داشته باشی، ولی اینکه تغذیه چه تأثیری داره خیلی ازش جلو نزنی. داشت ندارم میکروفون. نه فاصلت درسته. الان خوبه. این جلو نزنی. آره ولی اینکه اینا کاملا کوزین و تغذیهشون نادرسته که بدیهی است. اینا هم خیلی چربی و برنج و نون و پروتئین بیش از حد و گوشت و مرغ زیاد و اینا بالاخره به این رسیدن که الان باید یه فورسی، یه تمرکزی روی سلامت جامعهشون بذارن. تو تو به سلامت علاقه داشتی ژولو زدی یا اصلا ژول برند سلامتیه یا برند غذاست یا فود دلیوریه یا چیه؟ ببین یه قسمتی از همه این هاست. یه داستان جالبی رو برات بگم. ما زمانی که میخواستیم جواز بگیریم، جواز فعالیت برای ژول، جوازهایی که امکان پذیر بود ما بگیریم مثلا صنف ساندویچ فروشی بود یا صنف سالاد فروشی بوده و ما تو هیچ کدوم اینا نمی گنجیم. نه ما رستورانیم، نه کیترینگیم، نه اغذیه فروشی هستیم. ببین ژول یه پلتفرم سلامتیه که یک محصولی داره که اون محصوله یه چیز ملموسیه که میتونی تو دست بگیری. اوکی، تو به عنوان سهیل میری توی وبسایت ژول. این وبسایت کاملا یک سیستم ERP پشتشه که ما دیولپ کردیم و نوشتیم و کاستومایز شده برای خودمون هسته. میری سفارشت رو میذاری. وقتی که تو سفارش میذاری از انبار مواد اولیه کسر میشه، اوردر سفارش به تولید ارسال میشه، اوردر لوجستیک به تیم لوجستیک ارسال میشه و سفارش تو تولید میشه میاد به دستت میاد. خب این برای اینه که تو میخوای یه ناهار سالم امروز به جای اینکه مثلا یه برگر از توی یکی از پلتفرم‌های غذایی تهیه بکنی، میری یه چیز آپشن سالم‌تر میخوری. یه قسمت دیگه هم داره. تو
من میخوام حالا کاهش وزن داشته باشم، افزایش وزن سالم داشته باشم، من مبتلا به یه بیماری هستم مثل دیابت، کلسترول، تریگلیسیرید، فشار خون، هرچی، یا بیماری‌های حتی روحی روانی، سرطان. میگه که من این شرایطو دارم، ما آزمایشاتو دریافت میکنیم، تمام اینا میره توی پلتفرم ژول، برای تو یه برنامه غذایی میشه با یه مدت زمانی که تو این برنامه غذایی رو باید رعایت بکنی و بر مبنای اون برنامه غذایی هر روز برای تو غذاهای مناسب درمان و یا کنترل اون بیماریت تولید و ارسال میشه. یعنی ما در اصل میگیم که بیا و بگذار غذا داروی تو باشد. غذا رو به عنوان دارو هر روز برات ارسال میکنیم که شرایط سلامتیت بهتر بشه، بیماریت هم کنترل و درمان بشه و بتونی طول عمر سالم و با کیفیتی رو تو تجربه بکنی. چرا؟ به خاطر اینکه مادر خیلی از بیماری‌ها اضافه وزن و تغذیه و ما میایم اینو برات کنترل میکنیم، درست میکنیم. حالا اینو چجوری این کارو انجام دادیم؟ اومدیم گفتیم اوکی، غذای رژیمی ما نیستیم. مثلا دیدی غذای رژیمی آدم یاد کدوی حلقه شده یه کج مثلا خیلی حال بدن بهت یه هویج زاویه دار آب پس شده دیگه خیلی فرنگی بازی باشه، 2 تا تیکه بروکلی و یه فیله مرغ هم کنارشه، تو از این حوصله‌ات سر میره، خسته میشی. ما اومدیم گفتیم که اول ما باید چش رو ارضا بکنیم. چش باید حالش خوب باشه، غذایی که میخواد بخوره و خوش رنگ باشه، باید تکسچرهای مختلف داشته باشه. آفرین، باریکلا. غذاها باید خوشگل باشه. آفرین، حتی ظاهرش باید کره باشه. و بعد طعم‌هایی که ما توی این آوردیم با استفاده از انواع اقسام سبزی‌های معطر، سبزی‌های خشک، ادویه‌های طبیعی، بدون استفاده از نمک و شکر و چیزایی که میتونه خیلی برات مضر باشه، اومدیم حال و هوای متنوعی رو درست کردیم. یعنی چی؟ یعنی تو توی یه دونه غذا هم میتونی اون حس ترد بودن رو تجربه بکنی، حس نرم بودن رو تجربه بکنی، حس تازگی و فرش بودن رو تجربه بکنی که حوصلت از این غذا سر نره. چون خیلی‌ها سبک تغذیه سالم رو میذارن کنار برای اینکه خسته میشن، یک نواخت میشه، حوصله‌شون سر میره. و ما سعی کردیم که این رو از بین ببریم و اون هیجان و سورپرایز رو هر روز توی غذاها حفظ بکنیم. واسه همینم مثلا توی خیلی از برنامه غذایی چیت میلم داریم دیگه. آفرین. مثلا من واقعا مرد شده این وقت باش دارم چیل میکنم، ببین از اول هفته داره به چیت میل فکر میکنه و داره برنامه‌شو داره چیت میل میچینه. ببین هستی مثلا بریم برگر رو بزنیم و کاملا باهات موافقم. یعنی یکی از دلایل این که غذا تو برنامه آدم درست نمیشه اینه که ازش خسته میشه. یعنی من خودم توی کانادا از فاکتور استفاده میکردم، خسته شدم ازش، ولی خب واقعا موقعی که استفاده میکردم خیلی برای من مناسب بود دادشو بخوای. یعنی قشنگ وزنم کنترل شده بود، داشتم ورزش میکردم، غذای خوب میخوردم و بعد اصلا المانهای زیادی هم یاد گرفتم راجع به غذا خوردن. به باب مثال مثلا وقتی مثلا سینگلی تنها زندگی میکنی و خودتی، خب یه مقداری تایمینگ و برنامه غذا خوردن تو کی غذا میخوری یکم میریزه به هم. مثلا من یه چیزی که یاد گرفتم این بود که تو بدن تو مغز تو اگه عادت بدی که هر روز مثلا ساعت 12 یک غذا میخوری، بعد بدن تو میدونه که غذا هست، استرس نمیکنه برای غذا و تا ساعت 12 یک منتظر میمونه. ولی اگه غذا تو ساعت‌های رندوم میخوری و ساعت‌های متفاوت میخوری، بدن تو میره تو حالت استرس، نمیدونه غذا هست، نمیدونه برنامه بعدش وجود داره و شروع میکنه تو رو اذیت کردن، احساس گشنگی به تو دست دادن 100%. به خاطر اینکه اینو بهت بده. و بعد من فهمیدم که تو ممکنه یه غذا رو همیشه برای تو روز ممکنه این 2 وعده 3 وعده رو مصرف بکنی ولی اگه تو زمانهای مختلف و خیلی رندوم بخوری تو اضافه وزن پیدا میکنی. 100%. به خاطر اینکه به بدنت اگه یاد بدی که من آقا ساعت 12 غذا هست، استرس نکن، نگران نباش، و بدنتون نمیره تو حالت سروایول مود برای اینکه حواسش باشه، خیالش نگران باشه که غذا نیست، بعد از الان پی غذا باشی، سوال حواست رو جمع کن، میدونی. و شروع میکردم دیدم که چقدر خوردن غذا مهمه. و تو دنیایی که این همه حالا الان منتال هلت و این چیزا رواج پیدا کرده، این همه به خودمون رسیدن رواج پیدا کرده، به قول تو مهمترین کاری که میشه انجام داد غذا خوردنه، که شاید هم واقعا ریشه خیلی از مشکلات باشه. یعنی شاید واقعا غذا تو درست کنی اون مشکلای روانی و دپرشنت هم بره، میدونی. حالا مسلماً دارم به همه موردا اینو ربطش نمیدم، ولی من تو زندگی شخصیم خیلی خیلی تجربه کردم که لزوما فقط ریشه برای حل کردن مسئله ریشه مشکلاتی که داری فقط
رفتن به اونجایی که درد میکنه رسیدن کار نمیکنه. از توی ورزش گرفته که از من دستم درد گرفته، نمیدونم پام درد گرفته، اتفاقا مثلا پام درد گرفته ولی بعد مثلا رونم مثلا باید میرفتم ورزش میکردم، یا سرم درد گرفته باید مثلا یه چیز دیگه که تو بدنم بوده رو باید میخوردم عوض باید میکردم. و بعد فهمیدم که خیلی چیزای دیگه، یعنی مثلا حالت بد، احساس خستگی میکنین، فکر میکنی حالا مثلا به خاطر کار، فکر میکنی حالا به خاطر هوا، بعد مثلا این نور خورشیده. یعنی منظورم اینطوریه که خیلی خیلی عوامل زیادی دستن در کارم و ترک کردنش خیلی سخته، ولی غذا از مهمترینشه. و من یکم برام عجیبه که چرا ما اینقدر غذا رو نسبتاً شل گرفتیم. یعنی این همه رو درمان قفلیم، ولی پیشگیری که یکی از عوامل اصلیشه یا قرص کردن غذا رو روش قفلی نیستیم. و یکم هم برام عجیبه که تو سال 2025 هنوز غذا خوردن سخته. 3 وعده تو روز هر روز چی بخورم سخته. میدونی؟ میدونم سولوشناش هست، میدونم برای راهکارهایی وجود داره، مثل من فاکتور. برای کسی که حالا فاکتور نمیدونم، مثلا توی کانادا جدا از بحث اینکه تو میتونی سفارش آنلاین غذا بدی و غذا بگیری و این داستانا، ولی خب کاگنیتیو لود هم رو مغزت داره. چی بخورم هر روز خیلی فشار مغزی داره دیگه. ما دیگه مثلا این سی او ها حوصله ندارن تیشرت انتخاب کنن، حوصله ندارن مثلا اوباما و این پرزیدنت های رئیس جمهورهای کشورهای مختلف که هر روز نمیرن خب من کروات چی بزنم امروز، من کت چی بپوشم امروز. این تمام تعداد تصمیمای تو روزی که باید بگیرن، علل خصوص اون تصمیم کوچیکا، اونا رو تا جایی که میشه باید کم بکنی. حتی اگه غذا چی بخورم، لباس چی بپوشم، تا بتونی برای اون 2-3 تا تصمیم مهمی که قراره تو روز بگیری کاملا انرژی داشته باشی. و فاکتور رو میخواستم بگم که برای من فاکتور این بود که تصمیم چی بخورم و از زندگیم حذف کنم. هر روز 2 بار 3 بار، حتی صبحونه نهار شام هر 3 وعده‌مو میگرفتم، ولی 3 وعده‌م زیاده عملا میگرفتم. و این خیلی به من کمک کرد. یعنی هم انگار یه تسک خیلی زیادی گنده از تو زندگی من برداشته شده و بعد اصلا بدنه یکم عادت کرد که اوکی غذا هست، به یه روتینی رسید و شروع میکنی سالم‌تر غذا خوردن، به خاطر اینکه تو میدونی گشنت باشه جانک میخوری، امکان نداره تو گشنت باشه غذا هلسی بخوری، مگر اینکه از دسترست این جانک رو خارج بکنی دیگه. بعد واقعا اون برنامه غذایی رو داشته باشی. ببین چند تا نکته رو اشاره کردی. یکی این که تو وقتی روی یکی از این میل پلان ها هستی، حالا توی کانادا فاکتور، توی ایران ژول، توی فرانسه یه چیز دیگه، هر چی، یک، تو ضایعات و دورریز یخچال تو کم میکنی، مخصوصا برای کسایی که مجردن. خود تجربه کردی، میخری وقت نمیکنی، خراب میشه میریزی دور. این طرف میگه خب مثلا من برای چی برم وعده $6 $7 پول تو خونه $2، نه اتفاقا تو خونه برات در میاد $10، چون میخری میریزی دور، میخری میریزی. این اتفاق معمولا هم تنهایی خیلی سخته، به خاطر اینکه همه چی برای 2 نفرم طراحی شده. آفرین، همه چی برای 2 نفر طراحی شده. یه پره کاهو که بهت نمیدن، یه کاهو بعد تو میخوای تنوع داشته باشی، پس بعد کاهو بخری، رکولا بخری، کیل بخری، اسفناج بخری. خب اینا آخر هفته همش مصرف نشد، وقت نشد، میشه دورریز، میشه ضایعات. اصلا به نظر من واقعا درست نیست این حجم غذا رو ما بخوایم بریزیم دور توی همچین دنیایی که خیلی ها دسترسی به این چیزایی که ما داریم ندارن و گرسنه دارن شب میخوابن. پس این یه مبحثش. یه چیز دیگه ای رو گفتی در مورد تایم غذا، در مورد زمانش. ببین تو برای اینکه بدن سالمی داشته باشی و اضافه وزن نگیری، تو میتونی سالم بخوری ولی اضافه وزن. چرا؟ به خاطر اینکه بدن ما عین یک کارخونه. یعنی چی؟ ببین تو توی یک کارخونه کارگرها باید سر شیفت بیان، دستگاه‌ها باید سر تایم کار بکنن که اوتپوت یا خروجی محصول اون کارخونه به موقع به بار برسه که بار اونو ببره توزیع بکنه توی حالا سوپرمارکت یا حالا هر جایی که باید بره. اوکی. بکن کارگرها به موقع نیان، یه روز 7 بیان، یه سریشون 8 بیان، یه سری 9 بیان. دستگاه دیر روشن میشه، از برنامه خارج میشه، اون بار هم به موقع نهایتاً به اون جایی که باید برسه نمیرسه. پس کل سیستم این کارخونه مختل میشه. این کارخونه مساوی است با سیستم متابولیسم یا سوخت و ساز بدن ما. اگر ورودی بدن ما هر روز سر تایم نباشه، بدن ما عادت نمیکنه به اون روتینه که همه کار رو آن تایم و به موقع انجام بده و به خاطر همین سوخت و ساز تو تنظیم نمیشه. خیلی مهمه که تو صبحانه تو هر روز سر 1 ساعت بخوری و ما 3 ساعت یک بار باید غذا بخوریم که این سوخت و ساز کار بکنه. مثل خوابیدن. باریکلا. تو وقتی که 1 ماه اینو رعایت بکنی، همون مشکل خوابی که شاید تو یا دیگران داشته باشی حل میشه. تو بعد اولین وعده تو بیا بگیم 7 صبح میخوری صبحانه، 3 ساعت بعد یه میان وعده میخوری،
3 ساعت بعد میشه ساعت 1 ناهار تو میخوری، 3 ساعت بعد ساعت 4 یه عصرونه میخوری، آخرین وعده تو ساعت 7 میخوری. اوکی. یعنی 7 شب تا 7 صبح 12 ساعت تو هیچی نخوری. عملاً میشه همون اینترمیتنت فاستینگ که این روزا انقدر ترکونده و سر و صدا کرده و اینا. اوکی. چه اتفاقی تو این 12 ساعت میفته؟ بدن تو وقت داره چیزهایی که در طول روز خوردی رو بره بسوزونه. وقتی که تو داری میخوابی، توی زمانی که خوابی، بدن تو دیگه قند و شکری، کربوهیدراتی توش نمونده. پس بدن برای این که گرم نگه داره خودش رو و تو رو تا صبح زنده نگه داره، شروع میکنه بافتای چربی رو ازشون سوخت میگیره. خب کاری که تو کتو انجام میشه. کتو میگن بیا چربی رو بذار سوخت بدن بشه به جای کربوهیدرات. شروع میکنه این بافتای قدیمی چربی بدن تو رو خوردن و سوزوندن برای انرژی، برای گرم نگه داشتن تو، برای حیات تو. صبح که پا میشی تو چربی سوزی کردی بدون هیچ حرکتی. اوکی. صبح تو بیدار میشی دوباره صبحانه همون موقع، آب زیاد، بلا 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 بلا، و باید تلاش بکنی که ساعت خوابت رو هم هر شب سر همون ساعت بذاری. یعنی 3 ساعت بعد از آخرین وعدت باید بخوابی. بخوریم بس بخور نوش جونت باشه. زمانی که تو بتونی بدن تو عین یک کارخونه دیسیپلین کنی و ران بکنی، نصف مشکلات تو، اضافه وزنت، حتی افسردگی. چرا؟ به خاطر اینکه هورمون هایی که در روده تو ترشح میشه اینا شروع میکنه رگولیت کردن. غذای مغذی و معدنی که وارد بدن تو میشه، این هورمون ها تازه شروع میکنن به بالانس شدن، به درست ترشح شدن. خوابت که درست بشه، ترشح یه سری هورمون های دیگه متعادل و بالانس میشه. ببین تمام اینا یه زنجیره که آدم اصلا فکرش رو نمیکنه. برای همین میگن سبک زندگی، دیسیپلین. خب تو بدنت عین کارخونه بر ران بشه، میزان آب کافی لازم داری که تمام این موادی که وارد بدن تو میشه بتونه جذب بشه. دیدی شکر رو میریزی تو آب، اگه آب کم بشه ته‌نشین میشه، بعد به میزانی باشه که این حل بشه. اینم دقیقاً همینه. ویتامین هایی که از طریق سبزیجات و میوه وارد بدن میشه اگر آب نباشه درست جذب نمیشه. خوابت باید به موقع باشه که اون هورمون ها تنظیم بشه. کسایی که صبح پا میشن میگن من خستم، یا اینایی که میگن من بدون شیرینی و شکلات نمیتونم زندگی بکنم، اینا اصولاً آدمایین که کم خوابی دارن یا دیر میخوابن. به خاطر اینکه اون هورمون هایی که اشتها رو تنظیم میکنه تو بدنشون درست ترشح نمیشه. صبح که پا میشن خستن، همش اون ولع یا کریوینگ قند و شکر برای گرفتن انرژی دارن. در اصل اینا اون انگلیسی میگیم سویت توث یا دندون شکری، اونا بدنشون قند و شکر نمیخواد، خستن انرژی میخوان. انرژی رو بدن اشتباه میخواد از قند و شکر بگیره. من استرس گرفتم. قهوه از من یه نکته دیگه اشاره کردی، برمیگردم روی اون قسمت تنبلیه. ما خیلی توی آشپزی تنبلی میکنیم، خیلی. چرا؟ بخاطر این بعد بخری بیاری بشوری بپزی بشینی تازه بخوای این غذا رو بخوری. خب کاری که تمام میل پلن های دنیا انجام میده، من اینو میشکنم. خب اینه که فضا بده به خودت. من واقعا من اینو میارم بالا. درمش بالا در بیاد. درست شد. اون بود تنبلیه رو میتونی با این قضیه تو حذف بکنی. حالا برای من خیلی جالبه که این میل پرپ ها توی همه جای دنیا خیلی جا افتادن. حتی آدما خیلی قدردان اینن که یک نفر غذاشون رو پورشن کرده، یعنی مقدار و میزانش رو براشون تنظیم کرده. چرا این قضیه مهمه؟ چون تو بیش از حد مرغ و گوشت بخوری اصلا برات خوب نیست و ما متاسفانه تو فرهنگمون عادت کردیم هر چی بیشتر بهتر. مثلا هر جا میریم کباب برامون گوشت بیشتر میاره خیلی خوشحال تریم. ایرانی‌ها تو مثلا تو خارج فکر کنم به خاطر اینکه مثلا بخوان مثلا نشون بدن که این پولی که داریم میده خیلی ارزش داره، پورشن‌های خیلی گنده‌ای داریم ما. آفرین. اصلا توی ایران هم همینطوره. احساس میکنیم هرچی مثلا پیتزای بزرگتر باشه بهتره. یا الان یه کانسپتی توی ایران جا افتاده، سوخاری کیلویی. چرا سوخاری بعد اصلا کیلویی بخری؟ آخه میخوای با بدنت چیکار کنی؟ میدونی چی میگم؟ الان بهت با چه میدونم با 300,000 تومان انقدر غذا بدن، تو بهاشو بعدن با سلامتی، دوا، دارو، بیمارستان، دکتر رو پرداخت بکنی. چرا ما باید با خودمون این کارو بکنیم؟ بیشتر بهتر نیست، اتفاقا کمتر بهتره. ما هنوز این فرهنگ رو توی ایران باهاش مشکل داریم که گوشت و مرغ باید به اندازه باشه، هر روز هم نباید باشه. تو هر روز نباید گوشت و مرغ بخوری، تو یه جایی با پروتئین گیاهی بخوری، بعد از حبوبات استفاده کنی. این حرفایی که داری میزنی، ولی دیدی که الان مثلا افرادی که توی دنیای سلامت حرف میزنن، چون یه نسخه نمیشه برای همه یه نسخه بنویسن،
واسه همین مثلا این حرفایی که تو داری میزنی که اینایی که داری میگی که منم خوندم و خیلی هم اتفاقا انقدر جنراله که نمیشه خیلی گیر داد بگی نه این حرف غلطه و این داستانا. ولی دیدی تو دنیای هم هستیم که یهو داره فردا یه تحقیقی میاد بیرون، دانشمندان تحقیق کردن در دانشگاه چی سیب برای ما ضرر داره. داداش میدونی واسه این با چه اعتماد به نفسی همین حرفا رو میزنی؟ اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش، همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ببین این تحقیقا خب هر روز یه تحقیق جدید میاد. یه چیزی که در مورد خوندن تحقیق خیلی مهمه اینه که ببینی فاند اون تحقیق از کجا اصلا اومده. خب اگر بشینم حالا فاندش نه خیلی مهمه. ببین یه تحقیقی این 3 پست اینستاگرام خوندیم دیگه. همون ببین منبع اون خبر خیلی چیز مهمیه. فاند یعنی اون هزینه‌های این تحقیق چه جوری و از کی تامین شده. ببین این تحقیقا میان خیلیاش جنبه تبلیغاتی داره. میان میگن که صبح تو باید مثلا اوتمیل بخوری. خب اوکی فاند این تحقیق توسط مثلا کویکر اوت کارخونه بزرگترین کارخونه اوتس آمریکا تامین شده. آف کورس که قطعاً که میاد این حرفو من الان گفتم آف کورس که اینا قطعاً آف کورس که ما غذای سالم میخوریم تو دبی. این قضیه خیلی مهمه. مثلا یه زمان اومدن یه تحقیقی بود میگفتش که مثلا چه میدونم اگر درست یادم باشه میگفتن که ماریجوانا ضرر نداره نسبت به سیگار. بعد رفتن دیدن که اوکی این تحقیق توسط یک سری از کمپانی‌هایی که شرکت‌هایی که داشتن خودشون تولید ماریجوانا انجام میدادن انجام شده بوده. این قضیه خیلی مهمه. من راجع به این حرف دارم. و یه چیزی هم که هستش هیچ چیزی دیگه تو دنیای ما ابدی نیست. میگفتن واکسن کووید بزن الان میگن اوه چه عوارضی داده. الان توی این بحران مثلا اوزمپیک میگفتن بزن حالا اینا که توی این 2 سال زدن کلی علائم دارن، کلی مشکلات دارن، کلی سلامتیشون از دست رفته به خاطر اینکه رفتن اوزمپیک زدن. ولی دوباره الان یه ریسرچ دیگه من راجع به اوزمپیک دیدم که خوبه اصلا، یعنی دارن حتی مارکتش میکنن که حتی برای اضافه وزن نمیخوای و اینا بازم باید بزنن. آره قطعا اینو پوشش میکنن. ولی ببین من یه چیزی میگم. من میگم اون چیزی که از زمین برای ما اومده محاله به ما ضرر بزن اگه متعادل استفاده بشه. اون چیزی که طبیعیه، اون چیزی که از کارخونه رد شده صنعتی مال انسان نیست. ما با حیوان فرقی نداریم از نظر اینترنال بدنی. خب اگر یه چیزی رو حیوان داره میخوره و شرایط سلامتیش از ما بهتره، حیوان داره چی میخوره؟ یا داره گوشت میخوره یا داره سبزیجات میخوره، هر آنچه که در زمین است یا از زمین است. پس ما هم اگر طبیعی رفتار کنیم خیلی برامون متعادل تره. بدن ما برای خیلی چیزهایی که الان توی سوپرمارکت هست طراحی نشده. الان چیزایی که توی سوپرمارکت هست کاملا چیزای صنعتیه. من اصلا سوپرمارکت که میرم که 99% میگه مثلا مالای حالا دیدی اینایی که ایران نرفتم یه مالای اینجا یارو با ایران هم داریم دیگه. مثلا من واقعا میرم توی این فروشگاه زنجیره‌ای بزرگ اینجوریام که آقا 99.9% اینا مال من نیست. این همه پکیج فود مگه داریم؟ آره میدونی من فقط میرم مثلا یه گلابی برمی‌دارم و یه سیب نگاه میکنم این همه کی میخوره اینا رو. البته این غرب خیلی اینطوریه. باز حالا خدا رو شکر شرق نه ایران هم الان اینجوری شده. ببین الان صبحانه بچه‌ها توی مدرسه یکی از مدارس بود یه جشنی گذاشته بودن. یکی از مدارس به نام نمیبرم که یه شهریه بالای 200-300 میلیون تومان در سال داره، مقطع دبستان. جشن گذاشته بودن یه کارخونه پفکی که باز نام نمیبرم اومده بود داشت تبلیغ برای بچه‌ها میکرد که صبح باید از این سریالای گردگردی از شکر خالصه. سریال اینطوری اومد تو فرهنگ، تو سریالو اصلا
کورنفلکس، حالا کورنفلکس برند مثل تایدو نمیدونم، مثلا چیزای چیپسی که صبحانه شیر میریزن. آره اصلا چیز کرده بودن، اومدن اینو به عنوان یه غذای خوب صبحانه معرفی کردن که بدترینه. اصلا اینو مارکتینگ ها همیشه اینطوری بود دیگه، شیرم خوب نیست ولی مثلا تبلیغ مارکتینگ گات ملک یعنی مثلا این فومو، این که امروز شیر نخوردی رو تو بدنت بندازن. آره. میدونی یعنی اینو واقعا قبول دارم، یعنی اینا همه پاتکای مارکتینگ بوده و اینا رو جا بندازن. من اینو توی مدرسه دیدم که اومده بودن پفک و سریالی که تمام شکره. بعد تو میدونی الان بچه‌های ما یه تحقیقی، یه آماری پارسال اردیبهشت ماه بود در اومد که رئیس بخش سلامت شهرداری تهران اعلام کرد 48% بچه‌هایی که در سیستم آموزش پرورش هستن الان توی تهران 48% اضافه وزن دارن. این یعنی تقریبا نصف دانش آموزای تهران اضافه وزن دارن. چرا؟ دانش آموز بچه باید اکتیو باشه و تحرک داشته باشه و من رفتم شهرداری و سعی کردم که واقعا باهاشون یه برنامه‌ای رو بچینم، بتونیم آگاهی برای بچه‌ها ایجاد بکنیم. هیچ استقبالی نشد، هیچ استقبالی. بچه‌ها دارن صبحانه چی میخورن؟ بیسکویت، آب پرتقال، شیر کاکائو، نون پنیر مربا. ناهار دارن چی میخورن؟ انواع ساندویچ با نونهای واقعا داغون، آرد سفید، برنج، ماکارونی، چربی. من دیدم خدایا اینا هیچ راهی نمیدن ما اطلاع رسانی انجام بدیم. رفتیم یه بسته برای اول مهر خودمون برای بچه‌ها طراحی کردیم که اون مواد مغذی و معدنی و واقعا اون نوتریانت هایی که لازمه رو بتونیم بهشون برسونیم. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی که میان وعده بچه بیسکویت با شیر کاکائو، صبحانه‌اش بیسکویت با شیر کاکائو، تو چه خروجی از ذهن این بچه میتونی انتظار داشته باشی؟ بعد میگن بچه ADD داره، بچه ADHD داره، کلی این لیبلا رو بهشون. نه، بچه تو بدنش پر قند و شکره که اصلا نمیذاره این مغز تمرکز کنه لحظه‌ای. تو بیا اون قند و شکر رو از بچه بگیر، ببین چه تمرکزی داره. اصلا نه ADD داره نه ADHD داره. شاید میدونی چی بهت میگم؟ این مواد غذایی به شدت روی سلامت بچه‌های ما، نسل ما و آینده ما داره تاثیر میذاره. چرا؟ بخاطر این تو وقتی که غذای ناسالم میخوری جون نداری کار. واقعا جون نداری. فکر کن باقالی پلو با ماهیچه ناهار بخوری. آیا اصلا دلت جز متکا چیزی میخواد؟ دلت میخواد چای بخوری؟ حالا یه باقلوا هم کنارش تازه بشوره ببره. اون باقالی پلو ماهیچه رو دیگه اوتپوتی نداری بعد از ناهار سر کار. و اینا تمام میدونی شاید بگی دیوانه ای، ولی اینا همش جمع میشه و متاسفانه دست به دست هم میده. وقتی که کارمندهای بزرگترین شرکت ها ظهر به بعد دیگه اوتپوت و خروجی ندارن، تایم مفید کاری ما میشه 3 ساعت. اوکی، آیا این روی GDP مملکت تاثیر نمیذاره وقتی یه مش آدم خسته سر کارن و خروجی ندارن؟ حالا پادکست ما پادکست تغذیه و سلامت نیست، تو هم خوب شد الان ربطش دادی به GDP کشور. حالا همه اینا رو گفتی که بگی جول بخوریم. جول یا جول بخریم بخوریم. JOULE با ژ نوشته میشه، واحد اندازه‌گیری انرژی کیلو جول. آخه ما جول اون ویپا رو داریم توی امریکا کانادا. آره، من دیگه ذهنم رو جول میگم. جول. البته یه چیزو بگم، تو جزء اون دسته از استارتاپ هایی هستی که از روی تات لیدرشپ میان دیگه. یعنی مثلا یه سری بیزنس ها داریم که صرفا خب هدف مالی دارن، حالا درسته این مشکل رو حل میکنن، ولی فاوندرها خیلی اپورتونیستیکن. یعنی مثلا دیجی کالا ای کامرس میدونی، یا هر خیلی از اپلیکیشن های دیگه، مثلا سفارش آنلاین غذا. ولی تو به خاطر یه مأموریتی که همین سلامت و تغذیه و ایناست، یه چیزی رو میری درست میکنی به اسم استارتاپ. یعنی پشنت یه جای دیگه است، هدفت یه چیز دیگه است، کار دیگه ای دوست داری بکنی، مأموریت دیگه ای دوست داری، به واسطه اون میای یه استارتاپی هم درست میکنی که این به نظر من جزوی از بهترین استارتاپ ها میتونه باشه. به خاطر اینکه یک خودت مارکتینگ کمپانی الان اصلا دلیلی که دور زمانه‌ای که داریم هستیم که داریم، قبلا تو باید تیم مارکتینگ باید میاد این حرفا رو میزد، در صورتی که از تو الان توی بیزنس های تو دنیا تو از اون، حالا اپل اینو خیلی وقت پیش فیگور اوت کرد، ولی تو میری از آدمایی خرید میکنی که با طرز تفکرشون رو ساپورت میکنی حتی اگه محصولشون خوب نباشه. میدونی؟ یعنی مثلا من خودم خیلی از پروداکت‌های تو زندگیم دارم مصرف میکنم که شاید حتی ورژن بهترش باشه، مدل بالترش باشه، ولی
دارم اون طرز تفکر رو فالو میکنم، دارم اون مایندست رو فالو میکنم. شاید حتی ایلان ماسک، تسلا بهترین ماشین دنیا که نیست، حالا الان اوضاعشون درامه، ولی کلا تو داری مایندست ایلان ماسک رو مثلا فالو میکنی، میدونی تو مثلا داری ساپورت میکنی که آقا این ایده‌ای که برای بشریت در آینده داری، اون ایده رو هستم، منم به خاطر اینکه نقشی درش داشته باشم با خرید ماشینم ساپورتت میکنم، با اینکه ماشینت هم بهترین ماشین فعلا نیست در حال حاضر، میدونی. ولی خب MVP میفهمی، پروتوتایپ میفهمی که این ورژن 1 ورژن 2 ماشینم داره شبیه پروداکت داره باش که هست، داره باش رفتار میکنه دیگه. تو هم از اون دنیا داری میای، میدونی. یعنی من دوست دارم که بیشتر به جای این که در رابطه با خود استارتاپ و داینامیک بیزنسش صحبت میکنه آدم، در رابطه با وای یا دلیل پشتش صحبت میکنه. و تو الان اون وایه رو داری و مثلا من مطمئنم که وای نه وای چرا آره وای WHY. ولی مثلا منظورم اینطوریه که اگر کسی الان یه جولم خرید بکنه یا به مشتریات اضافه بشه، به خاطر اینه که آیلا رو دیدن، با به حرفاش گوش کردن، تونستن باش رابطه برقرار کنن، یه مکسنسی کردن، منطقی تو حرفاش بوده و حالا میان اینو خرید میکنن. تو به خاطر اینکه حالا تراکتش رو ببینن یا مثلا نمیدونم تبلیغش رو ببینن. بنابراین تو جزء استارتاپایی هستی که من خیلی دوستشون دارم. هر استارتاپی که خیلی تات لیدرشپ داره، میدونی، به نظر من خیلی خیلی مهمه. اصلا مارکتینگ تو راحت میکنه، میدونی، خود تو رو راحت میکنه، تفکر تو راحت میکنه. اگه به یه جایی به بنبست تو بیزنست بخوری، صرف این که اکونومی یا اقتصاد بیزنست کار نکره ول نمیکنی، یا یه راه دیگه باید پیدا کنی تو اینداستری پیدا بکنی. 100%. ببین یه داستان کوتاه بهت بگم. خب من 8 سالم که بود، 8-9 سالم که بود 8-9 سالم که بود از ایران مهاجرت کردیم. خب و من زمانی که برگشتم ایران، در بهترین شرایط زندگی یک دختر 24-5 ساله توی آمریکا و کانادا داشتم زندگی کردم. من وقتی که برگشتم 2 تا هدف داشتم. رفتم توی یه شرکت کار کردم و دیدم چقدر کار کردن برای خانم‌ها توی شرکت آزاردهنده و هیچ وقت اون حس راحتی که توی آمریکا کانادا توی کار کردن یه شرکت داشتم نداشتم. گذاشتم هدف خودم که 1 برای مملکتم اشتغال زایی کنم، چون برای من مهمترین چیز در کنار خانواده‌ام ایرانه. حالا میخوای بگی دیوانه‌ای، میخوای بگی هر چی، ایران و ایرانی برای من خیلی مهمه. و 2 ساختن یه محیط امن برای دخترها و خانم‌ها که بدونن آخر ما حقوقشون رو دارن، حالشون خوبه. کسی هم ببین نمیشه گفت اونقدر اکستریم فمینیستی، بیشتر حمایته، میدونی، انیبل کردن یه واقعیت دیگه، امپاور کردن خانم‌ها، یه واقعیتی که وجود داره. آره ولی اونقدر اکستریم فمینیستی من اصلا نیستم. به نظر من زن و مرد مساوی نیستن و نمیتونن مساوی باشن، اصلا نظر فیزیولوژیکی این قضیه ایراد داره. خب ولی این که من به عنوان یک زن، یه دختر ایرانی که رفتم یه دانشی رو کسب کردم، یه تجربه رو کسب کردم، برگردم تو خاک خودم بتونم یه ارزش افزوده ایجاد بکنم، برای من توی زندگی خیلی مهم بود. یا میتونم بهت بگم که برام یکی از بزرگترین اهداف زندگیمه. حالا من بدون سرمایه شروع کردم، با 80,000 تومان شروع کردم و تونستم به اینجا برسونمش. برای خودم، پیش خودم حس و حال خوبی دارم. میگم من به عنوان یک ایرانی مفید بودم. چرا؟ اشتغال زایی کردم، یه چیزی رو به وجود آوردم که کلی بیماری رو داره درمان میکنه، حال مردم رو داره خوب میکنه، زندگیشون رو داره عوض میکنه. وقتی که یک نفر، یک آقایی که اعتماد به نفسش سالها بوده از دست داده، حتی نمیتونسته بره وارد رابطه‌ای با کسی بشه به خاطر اضافه وزنش میاد پایین، زنگ میزنه به من، گریه میکنه که من یه نفر رو باهاش آشنا شدم، دارم ازدواج میکنم، شما اعتماد به نفس منو بهم برگردوندین و خب چی لذتش از این تو زندگی میتونه برای من بیشتر باشه؟ کیف و کفش اصلا تأثیری نداره تو زندگیم. و در نهایت میخوام بهت بگم که این عشق به ایرانه اکتیویتور کل این هاست. به خاطر همین وقتی که ما با تورم سالی 40 خورده درصد اعلام میشه، من فکر میکنم روی 50-60% داریم باهاش زندگی میکنیم، با بی آبی، بی برقی، بی گازی، اینترنت قطع و وصل و انواع اقسام تهدیدایی که هر روز باهاش پا میشیم. امروز اسرائیل میزنه، فردا پس فردا اون یکی میخواد. تمام اینها تو وقتی که یه ویژن یا یه میشن خیلی بزرگتر از اینها داشته باشی، برات اونقدر دیگه آزاردهنده
نیست. برات فقط میشه یه حاشیه صدا. تو با فوکس تمرکز لیزری میتونی بری و اون چیزی که میخوای و تلاش کنی که بخوای بهش برسی. این بود داستانه. آره مثل این 2 هفته‌ای که الان همون دبی‌ایم، اینقدر سرمون شلوغه و داریم کارایی میکنیم و با آدمای مرتبط، مثلا کاری نداره بیرون چه خبره. آره. میدونی و هر جای دنیا میدونی و هیچ کمکی هم یعنی 37 سال سن فهمیدم دونستنش هم هیچ کمکی نمیکنه، خبردار بودن هم هیچ کمکی نمیکنه، هیچی بدتر هم میکنه. و من واقعا پیشنهاد یه جوری به خدای کار بهتر داشتی اخبار گوش نمی‌کردی میدونی. آره. یعنی حالا اونم اینترتینمنت اونم بعضی موقع جو داره و باحال و اینا، ولی اینترتینمنت اینو باید بفهمی. بعضیا فاز ورم دارن فکر می‌کنن شورشون بالاست خیلی، مثلا به نظر من که اینا رو فالو میکنن و هم دارن بحث سیاسی میکنن تو این دور زمان. ببین یه مقداری بیا راجع به بیزنست صحبت کنیم و من دوست دارم در رابطه با اصلا کلا آینده غذا هم صحبت بکنیم، به خاطر اینکه فاوندر اوبر، چون منم ریحونه داشتم به هر حال غذا رو خیلی اینداستریشو فالو میکردم، هنوزم فالو میکنم، هنوزم نگاه میکنم و اخیراً داشتم مصاحبه‌های تراویس رو نگاه میکردم. تراویس همین فاوندر اوبر و اکس سی او. خب اون الان یک کمپانی جدید داره به اسم گوست کیچن و خب این افراد آدمایی که میرن دنبال بیزنس‌های کاتگوری و گنده مثل اوبر که حمل و نقل، الان رفته سمت غذا و من مصاحبه‌های آینده غذا رو داشتم نگاه می‌کردم. خب خیلی جالبه دیگه، یعنی به هر حال غذا چیزیه که واقعا اولین چیزی که باید به نظر من اتومات بشه غذاست، میدونیم، و خیلی زمان پردردسر و اینفیشنت و بی‌کیفیتیه که ما الان داریم غذا می‌خوریم. حالا آینده غذایی که پرسونالیزیشنه، که غذات واقعا کاستومایز نسبت به بدن خودت باشه، دقیقاً بری آزمایش‌های خونتو بدی، دقیقاً بری تمام ورزشاتو بکنی، دقیقاً تمام بدنت اندازه‌گیری بشه و غذای مختص خودتو بخوری. این که غذای هممون سر یه سفره میشینیم یکم عجیبه، میدونی. خیلی فانای خودشو داره که واقعا غذا چیزی که همه آدما رو هم دور هم جمع میکنه. من خیلی اینو دوستش دارم، خیلی کالچرال قضیه. ولی خب متاسفانه تو دوره هست، حالا متاسفانه یا خوشبختانه برای دنیا داره میره به سمتش دیگه. و تراویس سالان داره روی بیزنسی کار میکنه که حالا این کانسپت رو ما هم تو اولش توی تمام سفارش آنلاین غذا داشتیم. یعنی مثلا توی این سایت های سفارش آنلاین غذا حالا رستورانایی هستن که نمیدونم مغازه دارن و یه جایی هست و وجود داره و اینا، ولی بعدش الان رفت به سمت گوست کیچن یا این گوست کیچن فارسی چی میتونیم بگیم؟ مثلا آشپزخونه‌ای که روحن و وجود ندارن، یعنی فیزیکلی من نمیبینیشون. کلاود کیچن هم میگن آشپزخونه ابری. آره کلاود کیچن. اسم آره دیگه یکم آپگریدش کردن و تکیش کردن و مدل اسمارتش کردن. آره استارتاپیش. آره یعنی دیگه نیازی نیست، چون غذا کاملا فقط برای دلیوری داره درست میشه. و خب سوال خیلی باحالی هم تو این مصاحبه بررسی شد. مثلا اینطوری بود که آقا پس غذا درست کردن چی میشه؟ میدونی تفریم، چون تو وقتی میگی آقا دیگه غذا تو 24 بگیری و اینا، خیلی سری میرن تو این کاتگوری که آقا غذا درست کردن خوش یه حالی میده، خیلی مدیتیشنه، من خیلی دوست دارم و اینا. جوابش خیلی باحال بود. یعنی مثلا اینطوری بود که آقا میگفت قدیم ما برای حمل و نقل از اسب استفاده میکردیم، آیا الان اسب سواری مرده، اسب سواری نیست، ولی هر روز بری سر کار که با اسب نمیری، میدونی. بنابراین غذا خوردنت به شکل روزمره، به شکل اینکه فقط برای رفع نیازت باشه، به زودی باید اتومات بشه و میشه. ولی دوست داشتی تفریحی درست کنی، آره میتونی. خیلی از کارهای دیگه که تو دنیا داریم الان میکنیم، میدونیم. رانندگی، خیلی میگه من رانندگی دوست دارم، وای ماشینا دارن مثلا اتونومس میشن و دارن خودشون راننده خودران میشن از این داستانا. قبول باشه، ولی بذار روزمره تو یه جور دیگه هندل بکنی. حالا دوست داشتی برو پشت سوپرکار بشین رانندگی هم بکن، تو دنده هم بزن مثلا. بنابراین این فیوچر غذاست. حالا من نمیدونم تو چقدر سعی میکنی که این بازی رو ادامه بدی بری جلو و راجع فیوچر آف فود میرسیم، ولی قبل از اینکه به اون برسیم اول از همه یه آیدیا بده. ژول از کی شروع شد؟ الان تو چه استیجی هست؟ تو چه مرحله‌ای هست؟ آیا فاندینگ ریز کردین؟ درآمداتون چقدره؟ و اینجا باید عدد بگی.
میدونی اینجا باید مثلا من الان یادداشت میکنم و چقدر مثلا مارجینتونه و بعد برنامه آیندهتون چیه. یعنی میخوام ببرمش به این سمت و بعدش بریم راجع فیوچر اف و آینده غذا و تغذیه صحبت کنیم. میخوای یه کاری کنی که مالیات بیاد پشت در تعزیرات هم بره در عقب. پس شما همتون دارین توش میکنین ها، به خاطر اینکه من با هر کی صحبت میکنم این بحث مالیاتو میگه، میدونی؟ نه ببین مگه دارین نمیدین پولاشو؟ نه منظورم اصلا این نیست. نه صبر کن دوست عزیز، صبر کن. نه ما اتفاقا مالیات رو قرون به قرون پرداخت میکنیم. مشخصه. فارغ از این که نمیدونیم چه اتفاقی برای این پول میفته، نمیتونم بگم با دل خوش پرداخت میکنیم، به خاطر اینکه قطعا نه تو سیستم بهداشتمون داره برمیگرده، نه خیابونا داره آسفالت میشه، نه رفاهیتی داره برای ما ایجاد میشه. داریم اینو پرداخت میکنیم چون که یه چاقوی رو گلمون رو باید پرداخت بکنیم. حتی بخش می‌کنم من چیزی بگم، استارتاپ اتفاقا برخلاف بقیه بیزنس‌ها اتفاقا خیلی شفاف دارن، بخاطر اینکه هدف اینو دارن که برن تو بورس. قطعاً. پس باید تک دفتره فعالیت بکنی، باید اعداد و ارقامت شفاف باشه، وگرنه هم برای جذب سرمایه هم برای اینکه بخوای بری تو بورس به مشکل میخوری. یعنی تمام زحماتی که کشیدی به خاطر اینکه خواستی حالا یه فراری چیزی گریزی اون ریز بزنی از بین میره. پس ما این کارو انجام نمیدیم. ما کاملا داریم شفاف کار میکنیم، ولی سیستم مالیاتی ما از نظر من به شدت ایراد داره. یک، ما نمیدونیم این داره کجا میره. اگر بدونی خیلی با خیال راحت تری اینو پرداخت میکنی، با انرژی بهتری، با دل خوشتری. دو، بر اساس چی بسته شده اصلا این مالیات؟ ما برامون پیش اومده که کاملا غلط محاسبه شده و من اینو نباید بشینم من کارآفرین وقت بذارم برم غلط یه نفر دیگه رو بگیرم که مشکل قانون تجارت همون هم هست، به خاطر اصلا برای اشتباهه. اصلا نصف اکسپنس های من، نصف هزینه های من اصلا ایگنور شده، اصلا توش نیومده. و یه چیز جالبی بود میگفتن به خاطر اینکه تو منطقه یک داری فعالیت میکنی براکت مالیاتیت فرق میکنه. خب من که اجاره بیشتر دارم میدم، حقوق دستمزد بیشتر دارم میدم، اکسپنس بیشتر دارم میدم، یه براکتت هم بیشتر میشه دیگه. ولی لزوما با این تورم من بیشتر در نیاوردم که من هر روز سودم کمتر شده تا دیروز. میدونی چی بهت میگم؟ هیچ استبیلیتی به من آفر نداده این مملکت و کشور که من سودم بیشتر بشه. پس به خاطر همین یک سری مشکلاتی ما داریم واقعا. بهت میگم، حالا به شوخی میگم، الان من اعدادو بگم مالیات میاد جلو، در جلو تعزیرات میره در عقب. مثلا ما مشکلش اومدن گفتن که چرا سالاد مرغ که بیسش کاهوی کیله، یه کاهوی خیلی گرون فانتزی، مرغ که به اندازه نیاز اوریج یک انسان توش گذاشته شده، نه خیلی زیاده نه خیلی کمه، به اندازه است، توش گردو استفاده شده، پنیر پارمزان استفاده شده، بهترین روغن زیتون برای تهیه سوسی که توش مایونز و قند و شکر نیست استفاده شده، ماست درجه 1 استفاده شده. میگن که چرا این سالاد 200,000 تومان؟ از این 200,000 تومان 12,000 تومان فقط پول بسته‌بندیه. 200,000 تومان فروش ها. خب و تو حیرت زده میگی مگه شما تو این مملکت نیستین؟ مگه نمیدونین که کاهویی که من دارم میگیرم چقدره؟ مرغی که دارم میگیرم چقدره؟ همین که من سر پام چراغ روشن، این آدمو سر کارن، واقعا معجزه است. و تو بعد پاشی بری توجیه بکنی، وزن کنی، بذاری جلوشون که این انقدر خریدم، اینو انقدر خریدم، اینو انقدر خریدم، انقدرم حقوق و بیمه و فلان و اینا پرداخت کردم، یه اجاره گزافی پرداخت کردم که با اون اجاره من میتونم وسط لس آنجلس هم جا بگیرم. خب یه دست بزنین برام، چون من سر پام، چون من این آدما رو هنوز دارم تامین میکنم، چون هنوز دارم اشتغال زایی میکنم. ولی ببین تمام اینها روش چشم پوشی میشه. یعنی ما نه تنها برای کارآفرین‌ها و بنگاه‌های اقتصادی خرد که خیلی مهمن، به نظر من ستون فقرات اقتصاد یک مملکت هستن، نه برای اینها هیچ حمایتی نداریم، هیچ کمکی نداریم، هیچ درکی نداریم، بلکه فقط براشون داریم میزنیم. چرا؟ اشتباه من چی بوده که برگشتم به وطنم دارم خدمت میکنم؟ نه ببین، ولی این بحثا تو پادکستایی که من داشتم که حرفت کاملا صادقانه و درسته، ولی به این نتیجه رسیدم که آخرش، یعنی با صحبتایی که با مجید علی بابا داشتم، با میلاد منشیپور داشتم، با همه آدمایی که داشتم، یه جورایی دیگه منم اولش اصلا به قول سایرم میگفتش که این پادکست طبقه 16 تو شروع شد بخاطر اینکه می‌خواستی تراپی کنی، اینقدر حالت بد بود، پست ریحون و اینا، می‌خواستی با آدما صحبت کنی و راست هم میگه. آره
یعنی منم دلم به پر بود دیگه، منم از تمام این اتفاقات دلم پر بود. منم اینطوری بودم که بابا این همه اومدیم زحمت کشیدیم، به خود داری حق میدی، داری میگی داداش در حقم اجحاف شده، من که اومدم زحمت کشیدم، اومدم مملکت خودم، اومدم کارمو بکنم، این چه ورزشه و اینا. ولی بعد از یه مدتی دیگه مجبوری به این بلوغ برسی که قرض زدن راجع به اینا چیزی عوض نمیکنه، تقصیر کس خاصی هم نیست. نه آقا تقصیر دولت هم نیست، تقصیر حکومت هم نیست، تقصیر اینا هم نیست. تا صبح که نمیتونی بندازی تقصیر اینو، اصلا گیرم بندازی به نفعت نیست. نه تو رو نگفتم، دارم خودم نه اصلا تقصیر خودمونه. وقتی که یک انسان نشسته مالیات منو محاسبه کرده، غلط محاسبه کرده، خب کمکاری تو اون کارش کرده. آره ولی متوجهم که حق میدم که باید اون سیستم هم درست می بود. 100%. تقصیر ما هم به شکل ایندیویدوالی، به شکل شخص نیست. ولی خیلی کمک هم نمیکنه حالا بنظرم تقصیر اونو. یعنی بهتره که بشن یعنی به عنوان یک کارآفرین تو که نمیخوای بشینی بنظر تقصیر. خب من حالا چیکار کنم؟ نه باید ایگنور کنی برای آره حالا چیکار، حالا سیستم مالیات هم داغونه دیگه، چیکار کنم دیگه؟ میدونی کشورم هم داغونه دیگه، چیکار کنم دیگه؟ یعنی سریع باید بری اصلا مگه ادعای ما این نیست که ما اومدیم حل مسئله کنیم؟ میدونی مگه ادعای ما نیست که اومدیم مثلا کشور رو بهتر و بهینه بکنیم؟ اینه مشکلاتش دیگه. تو شرکت خودمون مگه 1500 مشکل نداره؟ اصلا میدونی من کی واقعا برام دوزنه افتاد نمیشه خیلم قرض زد. یه کمپانی تو 4 نفر آدم جمع میشن، منیج کردنش سخته. 10 نفر میشی اصلا همه میریزیم تو هم دیگه. حالا تو اسکیل کشور که خیلی هم یمن یشایی و انقلاب شده و همه دور هم یهو جمع شدن و اصلا حساب کتاب هم نداشته و تو برو اینجا، تو برو اونجا، تو برو اونجا، خب معلومه یه آش شده قلم کاری میشه دیگه. خودمون باید درستش کنیم دیگه. بنابراین من خودم به همچین بلوغی رسوندنم، میدونی، حالا که رسیدم، میدونی. و واسه همین میگم دیگه، یعنی شاید حتی همین صحبت کردنام بیشتر به خاطر اینه که میخوام بگم هممون کشیدیم، هممون اذیت شدیم و این مشکل وجود داره. تو بیرون از ایران زندگی میکردی، اومدی ایران جولو زدی؟ آره. این مال چه سالیه؟ من الان 37 سالمه. برگشتم ایران 28 سالم. حالا دیگه ریاضیشو انجام بده دیگه. من 20 سال خارج از ایران زندگی کردم. بیس زندگیم عمدتاً کلگری کانادا بود. دانشگاه کلگری رفتم. 2 تا رشته خوندم، مارکتینگ و سوسیولوژی، بازاریابی و جامعه شناسی با کاردانی ارتباطات، کامیونیکیشن. و همه اینا رو با عشق خوندم. پدرم دوست داشت برم مهندسی و انجینیرینگ و نفت و اینا مثل خودش. و بعد برگشتم ایران، توی 1-2 تا شرکت کار کردم و اضافه وزن شدید آوردم. 22 کیلو اضافه وزن آوردم و اونجا بود که این کانسپت ژول با تحقیق شخصی خودم، با سلف ادویکیشن خودم، با چیزهایی که خودم به خودم یاد دادم شروع شد. غذا رو درست میکردم میبردم شرکت، همکارام میخوردن. کم کم دیدم که من هرچی در میارم دارم غذا میپزم میدم همکارام میخورن. گفتم بیا شروع کنیم به من پول بدین. به یه نقطه رسید که دیدم درآمدم از فروش غذا تو شرکت بیشتر از حقوقمه. و دیدم که اوکی یه موقعیت بیزنسی اینجا وجوده، من دارم یه مشکلی رو حل میکنم. سرچ کردم دیدم هیچ چی نیست. یعنی اونایی هم که هستن صرفا دارن غذای ایرانی کیترینگ چلو کبابیشون رو توی پورشن کمتر فقط میفروشن. و اونجا بود که با خالم نشستیم سر یه میز و گفتم بیا این کار رو شروع کن. گفتم ایرانی جماعت سالاد مالاد نمیخوره، دنبال ماهی چیز. شروع میکنیم دیگه، یا میشه یا نمیشه. سرمایه چی؟ هیچی، صفر. موبایل، اینستاگرام. و این بیزنس رو از اونجا شروع کردیم. الان که اینجا نشستم بذار بهت بگم 4 تا شعبه داریم توی تهران. شعبه 56 هم به زودی افتتاح میشه. همونطور که گفتی بیشتر در قالب گوست کیچن یا کلاود کیچن ما فعالیت میکنیم. فضای بیا بشین پاتوق، چون خودم بهش هیچ اعتقادی ندارم و به نظرم اتلاف وقته، به وجود نیاوردیم. فضایی که فقط بیای غذا تو بگیری، یه قهوه بگیری، نهایت یه فضای نشستن خیلی ساده که در حد 20 دقیقه بشینی و پاشی بریه. ولی ما فضای این که لپتاپ بذاری و ساعتا بشینی و فلان و اینا نداریم. دنبالش هم نیستیم که داشته باشیم. به صورت کلاود کیچن فعالیت میکنیم. الان شعبه هامون توی جردن، زعفرانیه، سئول، سعادت آباد یه اوتلت الان داره باز میشه و چند تا اوتلت دیگه که توی چند ماه آینده باز میشه.
پارسال عید ما توسط یه شرکت سرمایه‌گذاری توسط یه VC ارزش گذاری شدیم و در نهایت تصمیم گرفتیم که باز می‌خوایم همچنان بوتسترپ پیش بریم. حالا این جدید سرمایه نکردین؟ 0. این بیزنس با 80,000 تومان شروع شده. الان روزی بالای 4,000 تا میل داره تولید میکنه و کاملا روی پای خودش بوده. و آیا سابسکریپشن مدلین یا هی باید برن توی سایت سفارش دادن غذا یا خود جول مستقیم غذا رو دونه دونه سفارش بدن؟ یعنی میخوام ببینم، مطمئنن که احتمال هر دو مدل رو دارین، ولی میخوام ببینم الان دیستریبیوشن و پخش و تقسیم بندی این که آدم‌ها و روش خریداریشون چطوریه، چگونه است؟ ببین الان هم سابسکریپشن رو داریم، یعنی مینیمم 1 هفته ماکسیمم تا 4 هفته میتونی یک جا تو سفارش بدی، دیگه دغدغه هیچی نداشته باش. خدافظ، خوش آمدین، غذا هر روز برات میاد، آدرسایی که میذاری. حالا یه روز میری خونه مامانه، تغییر آدرس میدی، برات ارسال میشه اونجا. یه نوع سفارش داریم که توی اسنپ هم الان فعاله، توی وبسایت خودمون هم هست. تک وعده صبحانه یه دونه آووکادو توست میخوام، یه دونه ساندویچ مرغ میخوام، یه دونه سالاد میخوام، سرما خوردم بسته سرماخوردگی میخوام. هم از توی اسنپ میتونی سفارش بدی، در نزدیکترین آوتلت برات ارسال میشه، هم از توی وبسایت خودمون. این تک سفارش. یه دونه سفارش شرکتی داریم با شرکت‌هایی مثل مثلا دیوار. ناهار پرسنلی کارمندی میفرستیم. چرا؟ به خاطر اینکه پروداکتیویتی بهره‌وری پرسنل رو میبره بالا، چون دیگه بعد از اون غذا به جای اینکه خسته و خوابالو باشن، سرشار از انرژی هستند. پس یه سری سفارش‌های شرکتی داریم که مینیمم شرکت 200 است، میره تا حالا اعداد و تعداد بالاتر. یه سفارش داریم توسط پزشکا و متخصصین تغذیه که غذا رو دارن نسخه میکنن برای بیمارشون. متخصص قلب، متخصص داخلی، اصلا متخصص ارتوپده. چرا؟ به خاطر اینکه اینا که کلی مشکل کمر و زانو دارن به خاطر اضافه وزنشون هستش. ژولو براشون نسخه میکنن و نسخه میاد پیش ما، غذا براشون تولید و ارسال ژولو نسخه میشه. میکنن یعنی چی؟ یعنی براشون برنامه غذایی مینویسن، برنامه غذایی میدن به شما؟ نه، گفتم اولش ما میگیم که بذار غذا داروی تو باشه. پس به جای اینکه انواع اقسام دارو بنویسن، براش مینویسن ژول. اوکی، اطلاعات ژول رو میدن بهش، میاد پیش ما. برید تحقیق کنید ببینید پشت این منابع کیه، کی نشسته. اینا پول دادن به دکترا گفتن ما سفارش بده. نسخه‌شو میاره، آزمایشاشو به ما میده، بیماری‌هاشو به ما اعلام میکنه، داروهایی که دکتر بهش داده رو به ما میگه و ما طبق اون براش غذایی که مطابق اهدافش باشه رو تولید و ارسال می‌کنیم. شما دکتر گفتین پیشنهاد ژول بده یا ژول یا دکتر در جریانه که ژول یه جاست که میتونه غذایی که میخواد بهشون بگه رو بهشون میده، ولی غذا رو مشخص نمی‌کنه، غذا رو شما مشخص غذا رو ما مشخص می‌کنیم. شما دکترین؟ ما دکتر نیستیم ولی یک تیم متخصص تغذیه داریم توی تهران. آره الان تقریباً 8 نفر توی تیم تغذیه ما هستن، مشاورین و متخصصین که زیر نظر باشگاه بدنسازی هم بزنین دیگه. چی؟ یه باشگاه بدنسازی هم بزنین. ببین اتفاقا اگر میزان سرمایه گذاریش انقدر زیاد و سنگین نبود به دلار نمیدونم چند تومن این لحظه، قطعا از اهدافم بود، ولی خب متاسفانه سرمایه گذاری خیلی سنگینی امروز دیگه از ما میطلبه این قضیه. و این تیم تغذیه ما زیر نظر خانم دکتر نیاز هنرور که الان برای فلوشیپشون دانشگاه هاروارد هستن ران میشه و تمامی غذاهایی که تک تک محصولاتی که توی ژول داره تولید میشه زیر نظر این تیم متخصصین تغذیه هست که همه چی از نظر ارزش غذایی و علمی کاملا درست و مطابق اصول علم تغذیه. و منابع و سورسینگ فودتون از کجاست غذاتون؟ چون تو به من گفتی که مثلا من بهت گفتم من فاکتور استفاده میکنم، گفتم فاکتورم تبلیغاش غذای فرش و نمیدونم خیلی سالم و ایناست. بعد تو به من گفت فاکتور چند بار در هفته بعد غذا میفرستاد؟ هر 3 تا وعده‌مو هر هفته 7 روز 3 تا وعده. هم صبحونه‌ام چند روز چند بار دلیوری داشتی تو هفته؟ 2 بار. یعنی غذای مثلا یعنی هر 3 روز یه دلیوری داشتی. هر 3 روز یه دلیوری داشتم. ببین توی غذای فاکتور یه گازی داره استفاده میشه خب که اون گازه بهش اینجکت میشه پرزرواتیو که اون غذا رو برای تو فرش نگه داره. عملاً اون گازه خودش کلی برای بدن تو خب یعنی تبلیغات و مارکتینگ این که اینا فرش و فود و اینا همه مارکتینگ. اصلا فرش نیست، چیزی که فرشه تاریخ انقضاش 24 ساعته. اونم حتما اونم که بعدشون نمیاد فرش بفرستن، خاطر نمیشه دیگه. نمیتونن به خاطر این هزینه لوجستیکشون بالاست. میگم شما تونستی. نه اتفاقا ما میگیم که هزینه لوجستیک رو یه قسمتیشو ما سوبسید میدیم، کاور میکنیم، میتونیم مذاکره بکنیم، دیل بهتر ببندی.
ولی عمدهشو مشتری خودش پرداخت آخه میکنه. شما هم یعنی فرش مات آماده بکنین. بعد با توجه به این چیزی که تو گفتی یکم بیزنستون الان به نظر من سخته، چون یه چیز قابل پرودوس، یعنی تو الان خیلی کاستومایزبله این چیزی که تو داری به من میگی. حالا منم یه سری غذا که دارین آماده است، مشخصه اینه، احتمالاً شما یعنی شما هر روز تو بزن اینجوری سلام پس بپرسن، شما غذایی که میفرستین رو همون روز درست کردین؟ بله صبح. ما تولیدمون ساعت 2 صبح شروع به کار میکنه. 8 صبح الی 9 صبح غذا میره برای بسته‌بندی، 9 الی 10 دیسپچ میشه که برای بین ساعت 12:30 تا 1:30 دست مشتری باشه. خیلی بیزنس سختی نیست که اینطوری. خیلی بیزنس سختیه. به خاطر همین تقریبا میتونم یارو مریض شه آشپز نیاد اون روز چی میشه؟ آشپز پشتیبان میاد. ببین خب اینا تمام چالشاییه که دیگه توی این 7-8 سال درآوردیم دیگه. ماهیت بیزنس داره سختش میکنه. خیلی سخته. اصلا بیزنس آسونی نیست. فاکتورم بعدش نمیومد همون روز بفرسته برات، ولی خب اینقدر سخته و میخواد رو اسکیل کار کنه، نمیکنه دیگه، نمیتونه بکنه، به قول دوقات قاز بکنه تنگش. ولی ما یه جایی اون وجدان شخصی من بوده، شاید دوست داشتم غذای سالم برسونم، سختیشم به جون خریدم. سهیل من شب‌هایی بوده اتفاقا یه وایس یکی از بچه‌ها برام فرستاد، حالا خاصی بهت میدم، که خانم مکی یادم نمیره که من وقتی شروع به کار کردن شما پا به پای من شب تا صبح زمان تولید و بیدار بودی و هم پای من ساعت 2:30 شب اومدی توی تولید وایستادی، چون میخواستم آنبوردش بکنم، آموزشش بدم و یاد بگیره. نیاز داشت ببینه که من هم میتونم ساعت 2 صبح وایستم کنارش. این کار خیلی کار سختیه سهیل. من انقدر شب‌های بیخوابی داشتم، نشستم تو دوربین مانیتور کردم، نگاه کردم، زنگ زدم، وایس دادم، آخر پا شدم رفتم اونجا دیدم آقا اصلا اشتباه دارن میکس میکنن غذا رو. ولی خب این اون شرایطی بوده که ما زنده موندیم و میتونم بهت بگم از تنها شرکت هایی هستیم که ما تنها شرکتی هستیم توی ایران که توی این تیراژ، توی این اشل مونده و داره فعالیت میکنه و واقعا خالی از لطف زحمت‌های بچه‌های ژول و مشتریانی که در هر شرایط کنار ما بودن، حمایت کردن. اینا همه یه زنجیره‌ایه که میدونی دست به دست هم میده. من یه حرکتی رو ایجاد کردم، اگه تیم نبود توسعه پیدا نمی‌کرد، اگر مشتری نبود نیازش از بین میرفتش. و خیلی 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 کار سختی بود. 7 سال 8 سال ژول زندگی منو خورد، کاملا زندگی منو خورد. یعنی من خیلی دوست از دست دادم، خیلی اعضای خانواده دستم دلخوش. من 7 سال 8 سال نه تولدی، نه عیدی، نه کریسمسی، هیچ مراسمی رو کنار خانواده‌ام نبودم واقعا که بتونیم. سیزده‌بدر چیه؟ نه سیزده‌بدر اصلا نه، اون که اصلا دیگه ماینرها محسوب، یعنی اگر عید و نبودی سیزده‌بدر اصلا عددی نیستش. و میدونی یه بوتیه که دیگه وقتی میکنی پات دیگه باش بدوی با این کفشه، نمیتونی وایستی از پا در میای. و خب این اتفاق خیلی افتاده، خیلی ها اومدن این کار رو استارت زدن، با چالشاش با مشکلاتش مواجه شدن و گفتن بابا بیخیال، من یه دیوانه‌ام، عمر و زندگیمو پای هم. ولی خب من سمجم دیگه، یعنی یه کاری رو که شروع میکنم تا به اون چیزی که میخوام نرسه، به اون رویایی که براش دارم نرسه، رهاش نمیکنم. دقیقاً نکتهش هم همینه دیگه، به خاطر اینکه لزوما به خاطر استارتاپ و تک و پول درآوردن نکردی، یه ویژن دیگه داره درایوت میکنه و کمکت میکنه. این چند وقتی که هممون دبی بودیم ما توی ایونتی هممون شرکت کردیم در رابطه با AI و هوش مصنوعی. تو پلتفرم جدا از این که غذا دلیور میکنین و غذا سفارش میگیرین و این پیچیدگی که گفتی از دکترا کاستومایزبل کردن غذا، خب این نیاز به یه برنامه‌ریزی خیلی سنگین داره و با توجه ماهیت این که داری میگی که هر روز غذا باید فرش بیاد، مسلماً چی بخرم، کی بخرم، کجا بخرم، کجا بره، پیچیدگی‌های خیلی زیادی داره. و تو گفتی شما یه تکنولوژی خیلی بزرگی اصلا دیولپ شده برای ژول، کاملا برای خودتونه کاستومایز، که کمک میکنه انیبل کنه که این سفارش غذاها رو داشته باشیم. ژول یه کمپانی تک یا یه کمپانی غذا میگن چی بهش میگن، هلث فود، نه کدومشه؟ یعنی الان شما خودتون هم تکنولوژی کمپانی، تکنولوژی محور تلقی میکنین؟ چون معمولا توی اینجور بیزنس ها تکنولوژی صرفا یه انیبلره، یه کمک کننده است، انگار یه سافری رو استفاده میکنین ازش میگه، ولی شما سافرتون رو خودتون درست کردین، خودتون رو به عنوان یه تک کمپانی معرفی میکنین، تو ایونت های ما شرکت میکنین، خودتون رو با ما قاطی میکنین. واسه همین از ساید تکش یکم برام بگو. الان دیگه من میپرسی ما کیستیم؟
این سوالو جواب نه دارم بدم. آره دیگه دارم خب سعی میکنم با بیزنس ها آشنا بشم دیگه. آره ببین وقتی که تو یک کاتگوری به وجود میاری به یک کشوری، دقیقاً این سوال به وجود میادش کار چیه؟ اصلا ژول کیه؟ چیه؟ ما تکنولوژی هستیم، دارویی هستیم. چرا؟ بخاطر این غذا داروی توه دیگه. اوکی؟ غذا هم هستیم. کارتش رو بزنم دیدون چیزو. چون کافه داریم، کافی شاپ هم هستیم. چون یک تیم 8-10 نفره متخصصین تغذیه داریم، کلینیک تغذیه هم هستیم. پس ما چند تا بیزنس زیر یک چتریم و این سختش میکنه. حتی این جذابش میکنه برای من هیچ وقت طرفدار چیزای ساده نبودم. همه چیزا پیچیده کلاف سردرگم دنبال یه سرنخی بگردم. بیس ما اون تکنولوژی است که انیبل میکنه این اتفاقا بیفته و بعد یک محصول تنجبل یا یک محصول ملموس داره دست تو میرسه و استفاده میکنی، به علاوه یک سری خدمات و کافه و فلان و بیسار و اینها. خب در مورد AI گفتی. ببین ما پلنینگ برنامه ریزی تولیدمون یه شب تا صبح طول میکشه. خب که تمام این کاستومایزیشن ها بیاد برنامه بشه که هیومن ارر یا خطای انسانی نده، چون که خیلی احتمال خطای انسانی بالاست. بعد فکر کن یک نفری رو تو بهش قول دادی که مثلا بیماری داره، سندروم روده تحریک پذیر داره، یک سری چیزا رو نمیتونه بخوره، همون براش اشتباه بره. خب این فاجعه است. یا یکی آلرژی به چه میدونم بادمجون داره، براش بادمجون بره، این فاجعه است. برای این که ما بتونیم پلنینگ و برنامه‌ریزی درست داشته باشیم که این اتفاقا نیفته، ما یه شب تا صبح یه تیم برنامه‌ریزی پلن می‌کردن که صبح تولید میاد، بدونه چه غذایی به چه نامی برای کی با چه محدودیت‌هایی باید تولید بشه. بماند که توی این 8 سال هنر ما اسکیل کردن این سیستم بوده. یعنی سیستم و فرمولی براش طراحی کردیم که این اسکیل شده به واسطه این تکه. ولی الان با استفاده از AI اون پلنینگ شب تا صبح ما شده 1 الی 2 ساعت. به خاطر اینکه پلنینگ و محاسبات ما به شدت آسان‌تر شده. و نقشی که AI در ژول بازی کرده، حتی در جنریت کردن رسیپی، آپدیت کردن قیمتی که هر روز باید تغییر کنه و پیش بینی به ما بده. قبلا ما می‌شستیم پیش بینی‌ها رو دستی محاسبه می‌کردیم. الان تماما دیگه داره توسط AI این اتفاقها میفته و انجام میشه. پس این هم یه قسمت دیگه است. AI توسط انجام چیکار میکنه؟ میری چت جی پی تی میگی برام سورس کن یا مرتب کن یا تمیز کن. AI چجوری داره این کارا رو میکنه؟ ببین به سادگی اصلا پیچیده‌اش نمی‌کنیم. من قبلا یه رسیپی که می‌خواستم، خب سفر می‌کردم، چیزایی که برام خیلی جذاب بود عکس می‌گرفتم یا اصلا غذا رو می‌گرفتم می‌بردم خونه. چی میگم، مهندسی معکوسش میگم، آووکادوشو پاک می‌کردم، گفتم چند گرم اینه اوکی بچه‌ها اینو بزنین، تیم تغذیه حالا ارزش غذاییشو برای من محاسبه بکنیم، بلا بلا بلا، قیمت تمام شدهشو محاسبه بکنیم. الان تو اون روز صحبتش بود دیگه، فکر کنم با تو داشتیم صحبت، یه اپی اومده عکس می‌گیری قشنگ چی؟ کل ای آی. آره همه اینا رو محاسبه میکنه میده دسته، تو اونو میدی به چت جی پی تی، قیمت مواد اولیه هم که چارتش رو آپلود کردی آلردی، مواد اولیه روز رو هم داره، قیمت تمام شده برات محاسبه میکنه میده دستت، بفرما برو تولید کن. این فرایند قبلا خیلی وقت منو میگرفت. خب که یک ایده تبدیل به یه چیزی بشه. یا بعدن من میخواستم این غذایی که توی خونه من تست گرفتم و به تیم تولید بگم این شکلی با این دکور تولید کنید. یه دور باید تو خونه درست میکردم، تست میکردم، عکس میگرفتم، میگفتم این چیدمانه این شکلی باید باشه، آووکادو باید اسلایسش این مدلی باشه، چه میدونم جعفری که داره روش میاد باید ساتوری شده باشه، کنجدش این گوشش باید بیاد، بلا بلا بلا. الان همه اینا رو من به چت جی پی تی میگم، غذا رو دیزاین میکنه، عکسو میده. دیگه حتی نیاز نیست من این فرآیند غذا چگونه دیزاین شود، گارنیش شود رو داشته باشم. با این آپدیت‌های جدید آخرش من این داستانی که تو میگی ما کافی شاپ هستیم، کلینیک تغذیه هستیم، این هستیم اونم هستیم، خب این خوب نیست. این دیفوکستون میکنه، محصولات مختلفی دارین و من به نظرم اگر شما میتونستین فوکس کنین روی کار که احتمالاً برنامه‌تون هم همین بوده، یعنی فوق‌العاده بتونین سابسکریپشن مدلی بشین که حالا کاستومایز پر پرسن نه، ولی حداقل توی یک کاتگوری، مثلا اگه 5 انسانا به 5 کاتگوری بتونین تقسیم کنین، این برای این آدمایی که میخوان به قول معروف مثلا حالا
کالری افیشنت باشن. اینو برای آدمایی که مثلا پروتئینشون کمه رفتن به اون سمت کارتون راحت تر میکرد. اگر میخوای بری به این سمت چرا پس ریال تایم، یعنی میشه از سایت هایی مثل اسنپ فود و نمیدونم سفارش آنلاین غذا و اینا سفارش لحظه‌ای بدی همون موقع برات بیارن، چرا این مدل رو نبرین فوکس بکنین روی این کاملا؟ میتونم حالا حدسم بزنم چه دلایلی داره، به هر حال میتونه هم مارکتینگتون باشه که اونجا هستین، هم این که ممکن اصلا مارکت انقدر هنوز بزرگ نباشه که فقط روی اون فوکس بکنین، احتمالاً دلیلش همینه. بنابراین میخوام ببینم که تو برنامه‌تون این هست که به جایی که بعداً لاین‌های جدید اضافه کنین لاین‌ها رو کم کنین که بعد بتونین فوکس کنین اونو اسکیل کنین، چون اینی که تو داری من میگه اسکیلبل نیست شده، ولی چون توش نیستی فکر می‌کنی. الان چقدر چند تا اوردر دارین؟ گفتم بالای 3-4 هزار تا در بالای 3-4 هزار تا در روز در داخل تهران فقط ها؟ داخل تهران. خب این اسکیلش چجوری می‌خوای انجام بدین؟ یعنی می‌خوای همین مدل رو تو شهرهای مختلف 100% سورسینگ تو کشورهای مختلف بذارین؟ آره دقیقاً همین مدل. اگه قرار باشه با این نمونه خارجی مقایسهش بکنی میگی شبیه کیم؟ هیکل به دبی. هیکل. آره خیلی میتونم بگم که شبیه هستی. ببین یه داستانی وجود داره، برمیگردم به اون هدف بزرگتره. خب من میتونم بیام روزی 500 تا غذا بفروشم، 3 برابر 4 برابر قیمت بدم، مشتریش هست. آخه ببخشید واسه حرف تو، آخه چیزی که داری میگی میک سنس نمیکنه دیگه. نمیشه که تو ادعا کنی که من غذای خیلی فوق العاده فرش میدم صبح از صبح، بعد همون جوری مثلا بتونی غذای لحظه‌ای هم بدی. این یعنی نشستی همونجا که این ادعا، یعنی که من همون موقع میرم خرید میکنم، همون موقع برات فرش درست میکنم، همون موقع برات میفرستم. نه این اصلا همچین ادعایی نیستش. تو نیاز نیست همون لحظه خرید کنی که تو صبح بارت میاد تا شب تموم میشه. این میشه برنامه‌ریزی و اون پلنینگه. آخه تو چجوری میتونی انقدر مطمئن اگه سابسکریپشنی نباشه و روی حساب این سایت سفارش آنلاین غذا که تو لحظه سفارش میدن، تو نمیتونی انقدر دیتای دقیق داشته باشی. دیتا دقیق نیست ولی یه تولرانس ارور میذاریم. ما 5%. ما میگیم که دوریز ما خیلی کمه. خیلی کم، زیر 5% ضایعات ما، به خاطر اینکه یک چیزی تبدیل به یک چیز دیگه میشه. پوست پرتقال خوش میشه دمنوش پرتقال. پوست بادمجون دیهایدریت میشه ترشی بادمجون. عجب. تو من داشتم این عکس گرفتم برات، داشتم مثلا من یه جوس میخوردم، به من گفتی اینا دور ریزن، تو خودت که داری همین کارو پس میکنی که کاملا میتونی این کار بکنی، چرا نکنی؟ چرا منابع رو بریزی دور؟ نه داشتم بهت میگفتم که این چیزی که با تو $12 حساب کرده، خب میتونه دوریز کلمه واقعا درستی نیستش، بهش بگیم ضایعاتش رو تبدیل به آب میوه کرده. خب ولی نشانه آن هلتی بودنش نیست اصلا. نشانه تو پوست خیار کلی توش ویتامین داره، برای چی بریزیش دور؟ میتونی جوسش بکنی. پوست کدو همینطور، ساقه بروکلی همینطور. مثلا مرغ زیاد بگیری یا مثلا مرغتون تموم، مثلا یهو تموم میشین، مثلا برای نمیدونم، من احساس میکنم مدل سابسکریپشنی متفاوت تر از مدلی که تو لحظه‌ای ما جفتشو داریم و دردی که کشیدیم مال این بوده. خب همین میگم چرا باید این دردو بکشی؟ خب به خاطر اون ویژن بزرگ اصلیه، به خاطر اینکه من میخوام غذای سالم تا جایی که میتونم قیمتشو پایین نگه دارم و در دسترسی آسون نگه دارم. اگر من هاب نداشته باشم، یک سریا به خاطر پرداخت هزینه لوجستیک. آفرین، شما مغازه هم دارید، شما همون کافه هاست. اینو اصلا بهش اشاره کم کردین. به خاطر دسترسی راحته. آره، فقط دلیوری که توی کیچن باشن و آشپزخونه باشن نیست. شما یه مغازه هم دارین که حالا آدما رو سرو می‌کنین، دلیور هم می‌کنین. برای دسترسی راحت که یکی دلش میخواد جمعه ترافیک نیست، پا میشه میاد غذای چند روزشو میگیره با خودش میبره، نمیخواد هزینه ارسال. چرا اینو نذارم در دسترسش؟ ولی اون که میاد توی کافه غذا هم اونجا داره آماده و تهیه میشه یا از قبل، حالا حداقل تو روز پریپر شده. یعنی شما تو دیگه آشپزخونه‌تون بسته است، به قول تو از ساعت 1 شب شروع کردین دیگه ساعت 2 بعد از ظهر نهار که درست نمی‌کنه. آشپزخونه ما 22 ساعت در روز داره فعالیت می‌کنه. 2 ساعت برای نظافت تعطیل میشه. 12 شب تا 2 صبح. ولی من الان بیام توی مغازه، توی کافی شاپ، الان غذا سفارش بدم، غذا همون موقع داره آماده نمیشه مثل رستوران. هم میشه هم نمیشه. بهت میگم ما توی شعبمون، شعبه‌های ما زیر 30 مترن. شعبه‌های بزرگی نیستن، نصف این اتاقن. چون فقط گراب اند گو. یه یخچاله که بین 20 تا 30 دقیقه یک بار این داره شارژ میشه. یا میتونی چیزی که توی یخچال هست رو برداری یا میتونی فرش سفارش بدی، همونجا برات آماده. خیلی پیچیده است.
من متوجه پیچیدگیش هستم، متوجه این که چجوری این بیزنس رو اسکیل بکنیم و تو روز هر روز دردسرای روزو نداشته باشیم رو نمیفهمم و نمیتونم بفهمم که چرا الان دارین این کارو میکنین. یعنی من اگه بودم من میتونستم فلافل بفروشم، یک نوع فلافل بدم با 2 مدل سس. خیلی زندگی راحت تر بود، خیلی زندگی راحت تر. من نمیتونم. میتونی من برم دنبال شرایط پیچیده که بعد از 1 ساعت صحبت تو هنوز برات سواله چرا یکی با همچین مازوخیسمی زندگی کنه. نه خب بیزنس رو سخت میکنه، بیزنس رو سخت میکنه و همین بریر تو انتری ایجاد میکنه. این بیزنس انقدر پیچیده است که هر کی واردش میشه زیر 1 سال جمع میکنه میره. تو الان چند وقت جمع نکردی؟ 8 ساله. 8 سال جمع نکردی؟ آره. 8 سال جمع نکردیم. اتفاقا صبح با یه دوستی صحبت میکردم، گفتم ما حتی 23% افزایش هم داشتیم از پارسال. بوتسترپ هم کردی تا الان ریز هم نکردی؟ بوتسترپ هم کردیم تا الان هم ریز نکردیم. پروفیتبل باید باشین که اگه چون برادری حقوقا رو میدی، ولی خب نه لزوما پروفیتبلین. بله ما از ماه 7 پروفیتبلیم. با چه مارجینی؟ مثلا 10% 20% پروفیتبلین، 30%؟ ببین با توجه به قیمت مواد اولیه و تورم این فلاکچویت شده، خیلی بالا پایین شده، ولی میانگینش رو بخوام بهت بگم از مینیمم 17% تا ماکسیمم 24-5% ما تونستیم این پروفیتبلیتی رو نگه داریم. بعد رفتین سورس کردین، یعنی مثلا از یه جای خاصی مرغ می‌خرین، از جای گوشت می‌خرین، از جای 100% تک به تک و خودمون رفتیم. اینا رو اعلام می‌کنین که سورساتون کجاست؟ نه. خب من بعد چرا من کجا بدونم تو واقعا داری راست میگی غذات سالمه، غذات مشکی؟ آخه من چی رو اعلام کنم؟ مثلا دامداریمو اعلام کنم؟ آخه مثلا مثل این بود که تا من فاکتور تو به من گفت، یعنی یکی بعد من میگه آیلارینا ژولشون. تو الان میتونی به فاکتور زنگ بزنی اینو بپرسی. من زنگ زدم پرسیدم. بهشون گفتم من به این گاز آلرژی دارم، آیا در غذای شما این موجود هست؟ گفت نمیتونیم بگیم موجود نیست. خب این یعنی چی؟ این یعنی موجود هست دیگه. یا ترایفکتا، به ترایفکتا تو آمریکا زنگ زدم، همین سوالو پرسیدن، دقیقاً همینطوری جواب داد. میتونی زنگ بزنی بپرسی. ما سورسامون آخه دائم فرق میکنه. ببین مثلا من امروز از علی آقا بروکلی میخرم، 1 سالم دارم با علی آقا کار میکنم، 6 ماه دارم باش کار میکنم. 6 ماه به علاوه 2 روز زنگ میزنه میگه ببین تمام بار بروکلی منو شته زده، امروز نمیتونم بهت بروکلی برسونم، من باید برم رو سورس بعدی. سورس بعدی میگه تموم شده، باید برم رو سورس بعدی. ما یه وندور لیست عجیب غریب بزرگی داریم که باز اومده توی همین سیستم ERP ما نشسته. مثلا برای روغن زیتون پا شدیم 3 روز 4 روز ما رفتیم رودبار، تمام این باغ‌های زیتون رو گشتیم، تمام این روغنگیری ها که سیستم کولد پرس استفاده میکنن، چون من دلم خواست با سیستم کولد پرس باشه روغن زیتون رو گشتیم، تست کردیم، 3 تا رو پیدا کردیم، این شد نه، این نداشت، اون نداشت، اون یکی. این 3 تا اومدن تو وندور لیست ما نشستن. وقتی که کاهو میخوایم میریم چند تا از این مزرعه ها، حالا یا هیدروپونیکا یا حالا به هر سیستمی که دارن اینا کشت میکنن، میریم ویزیت میکنیم، تست میکنیم، باشون قرارداد میبندیم، برمیگردیم. ولی کامرشال نیمی اینا هیچ کدوم به اون صورت ندارن که من بیام بگم من از فلان جا دارم تهیه میکنم. اتفاقا یکی از برنامه‌ای که برای امسال داریم تولید محتوا توسط این وندور هاست که بریم توی اون مزرعه، بریم این کار رو انجام بدیم و بتونیم به صورت خیلی شفاف و واضح این رو نشون بدیم که یک روز این فارمه، این مزرعه، چه اتفاقی اونجا میفته، چجوری این مواد اولیه تهیه شده اومده تا به دست ما اینجا رسیده، اگر سوالت اینه. بعد از نظر هزینه‌ای توی چه رنجین؟ یعنی جزو غذای گرون مثلا من اگه بخوام هر 3 وعده زندگیم که حالا نمیدونم صبحونه و اینام دارین؟ صبحانه، نهار، شام میام وعده، دسر، شکلات، نوشیدنی، قهوه، پاپکورن، سینما. اگه بعد 3 وعده غذامو بخوام از شما بگیرم حدود قیمتیش چجوری میشه؟ جزو قیمتای بالا حساب میشه که من ترجیح میدم بالا حساب بشه. حالا درسته تو میگی دارین دسترسی، ولی وقتی قیمت غذا پایین باشه ناخودآگاه بهت داره کیفیت پایینم القا میکنه. تو چه کاملا، یعنی منظورم اینه که این بیزنس کاملا قابلیت اینو داره که من همه وعده غذامو تو کل سال از شما بگیرم؟ آره و نه. بذار بهت بگم چرا. ما ارزون ترین وعده غذاییمون که لاین اقتصادیه که باز کردیم تقریبا 3 سال پیش، من متوجه شدم که یک سری غذاها رو میخورن صرفا چون ارزونن.
و میان کلی لطمه به سلامتی خودشون میزنن، مخصوصا دانشجوها، مخصوصا کارمندایی که تازه شروع به کار کردن و حقوق وزارت کار دارن دریافت. زمانی که ما قیمت این غذا رو ست کردیم فکر میکنم وزارت کار 5.5-6 میلیون تومان بود و ما این غذاها رو جوری تنظیم کردیم که تقریبا 20% حقوق یک نفر بابت غذا بخواد بره. الان این غذا حدود با تمام افزایش قیمتی که توی این 2 سال خورده، امروز فکر میکنم این وعده غذایی اقتصادی ما 140,000 تومنه. الان با 140,000 تومن توی ساندویچ کالباس هم نمیتونی بگیری. اذیت نکن. بله. ساندویچ کالباس که گوشت مرغوبی هم نیستش و پر از مایونزه، نام نمیبرم، الان بالای تقریبا 300,000 تومنه یه ساندویچ کالباس. و ما آیدا میشه دیگه، نام نمیبرم. من دیگه حالت بگذار دیگه. نام میگه مایونز دیگه، من هم که بعد 10 سال ایران نیستم دیگه. حالا شبه این برند یا ساندویچ سوسیس. هایدا الان یه ساندویچ 300,000 تومنه. بله. یه ساندویچ هایدا بله. 300. یعنی من نگفتم هایدا، من دارم میگم ساندویچ کالباس. تو نگفتی من میگم. یعنی مثلا 1 میلیون تومان میشه مثلا 3 تا ساندویچ می‌خری. بله الان یه قهوه 100,000 تومان تو تهران. 140-150 تومان قهوه. حالا شاید برای من 1 میلیون شاید دیگه الان برای شما 1 میلیون دیگه 1 میلیون دیگه. ما دیگه سر شدیم. نه خب من 1 میلیون که میاد تو ذهنم خب یه عدد خیلی گنده ایه، ولی الان مثل دیگه خیلی عدد گنده ای نیست. ببین ما این لاین اقتصادی رو که زدیم یه دلیل داشت. چند تا دانشجو از دانشگاه شهید بهشتی به من نوشتن که ما خیلی دوست داریم غذای سالم بخوریم، رشته‌مون هم تغذیه است میدونیم، ولی نمیتونیم از نظر پرداختی غذای 200,000 تومانی بخوریم. و این خیلی بر من دردناک بود، چون من دانشگاه که بودم خودم غذای سالم میخوردم، برام مهم بود این من قضیه. اصلا ببخشید میونی کلمت، ولی من اصلا این تجربه من از ایران که اومدم بیرون یه مقاله نوشتم در رابطه با تجربه‌ای که تو ایران داشتم و حالا یه سری تجرباتم هم در رابطه با ریحون. یکی از تجربه‌هایی که تو ایران داشتم در رابطه با غذا تو ایران، سفارش دادن غذا ریحون، من اصلا فهمیدم آدما بنده خداها ما تو ایران اونقدی پول نداریم هزینه کنیم برای غذا. اوریج بسکت سایزامون خیلی کوچیک بود و من اینو کی میفهمیدم؟ زمانی که ما تخفیف میذاشتیم. یعنی من اینطوری بودم که یا ما مارکتینگ ضعیفه یا آدما مثلا چی میشه که غذا رو ارزون میکنی انقدر دیمندت زیاد میشه ولی تو روزی که تخفیف نداری مثلا یه روز خیلی معمولیه. میدونی؟ یعنی انقدر غذا داره نقش بازی میکنه، یعنی قیمت غذا انقدر داره نقش بازی میکنه. چون حالا برای من 10,000 تومان 20,000 تومان بالا پایینش میکردی دیگه غذا دیگه باید میخوردم دیگه. حالا از اینجا هم دارم هر روز غذا میخرم، میدونی؟ ولی اونجا بود که من فهمیدم که دانشجوها و این بچه‌ها واقعا سختشونه غذا. من یه چیزی بهت بگم، ما رفتیم تو وجود این پادکست هم الان دیگه بعد از این که مثلا توی این پادکست هم داشتم دیگه تو کامنت ها میبینم که سهیل جان ما همون دانشجوهایی بودیم، ببخشید ما تمام کدای تخفیف شما رو مصرف کردیم. و من اینطوری هم که دمتون گرم، ولی یه مقداری حالا ما هم دانشجو بودیم، ما هم غذا کفخوابی میخوردیم، میدونی؟ ولی دیگه تخفیف خوردنه باعث نمیشد یوزیج غذا خوردن آدم‌ها اینقدر بره بالا، میدونی؟ یه چیز بهت بگم، حالا یه مقدار شاید برات عجیبم باشه، ما قرارداد بستیم با اسنپ پی. نمیدونم چقدر آشنایی با اسنپ پی، مثل کلارناس میاد تقسیم بندی قسط بندی میکنه. پادکست من مجید بوده. ما یهو 50% سفارشمون شیفت شد تو یک شب، رفت روی اسنپ پی. مونده بودم، ناراحت بودم ها، یعنی داشتم از این قضیه قسطی غذا میدادن غذای آدم‌ها. قسطی و این برای من خیلی ناراحت کننده بود، خیلی ناراحت کننده. و هی به خودم گفتم نه، به خاطر راحت بودنش. دانشجو قابل درکه ها، ولی الان فقط دانشجو نیستن. نه الان فقط دانشجو نیستن. این هم خوبه هم بده. اوکی، یعنی یک نفر اومده، یه شرکتی اومده باز یه دغدغه دیگه رو داره رفع میکنه. تو میگی غذا، تو همین پادکست من مجید داشت میگفت مثلا بیزنس مدل اسنپ پی تو ایران خیلی جواب داد. به خاطر اینکه دیگه تو که پول تاکسی تو که دیگه قسطی نمیدی داداش، میدونی؟ گفت ایران این کارم میکنه. آره الان این کار میکنی. چرا؟ به خاطر اینکه انقدر پولت داره ولیوشو هر روز از دست میده، سعی میکنی نقده رو نگه داری تا جایی که میتونی پیمنتاتو بندازی عقب‌تر. اپیزود خیلی خوبی هم بود، یعنی اگه ندیدیش حتما ببینش. نه متاسفانه ندیدمش، ولی حتما میرم امروز این که گفتی رو میبینم. خیلی برای من عجیب بود،
خیلی برای من عجیب بود. یا مثلا برای مهمونی ها رو قسطی میگرفتن غذاش رو. ولی خیلی خوشحال کننده بود برام، چون من خیلی امتناع میکردم از اینکه ما بخوایم این کار رو انجام بدیم و لحظه‌ای که باز شد و من اینو دیدم مثلا گفتم چرا من زودتر به این فکر نیفتادم که این کار رو انجام بدیم. هدف دسترسی راحت، آسان و ارزون به غذای سالمه. مگه تو باید تصمیم بگیری که اگه رو اسنپی آفر اسنپ فود بدی، اسنپ پی بدی؟ قرارداد با اسنپ پیو. من حتی از ورود به اسنپ خیلی امتناع 2 سال من نذاشتم یعنی وارد اسنپ. اگر مستقیم از اپ و سایت ژول بگیری از اسنپ پی استفاده کنی، نه لزوما از هر دو، هم از پلتفرم اسنپ میتونی الان ژول رو سفارش بدی روی اسنپ پی، هم میتونی بیای تو وبسایت ژول از ژول سفارش بدی بری درگاه اسنپ پی. ولی اگه کسی که مستقیم داشته از پلتفرم اسنپ فود غذا سفارش میداد میتونه بزنه اسنپ پی. آره، کاری هم به قرارداد با شما نداره دیگه، اون دیگه طرف حسابش با اسنپه. یا تو باید بگی که آقا من باید اجازه این رو بدهم، فکر میکنم این قسمتش رو نمیدونم، میدونم یه درگاهی به نام آره. ولی این که بیا تو وبسایت ما بشینه و ما خودمون آفر بدیم، من کلا سالیان سال اصلا وارد اسنپ فود نشدم، تازه امسال وارد اسنپ فود شدیم. میتونی بهم بگی تو چه پلتفرمی هستی و دیستریبیوشنت بین اینا از کدوم بیشتر این اوردر رو میگیری؟ ببین خب الان که شما که ول کردی رفتی ما را 2 تا پلتفرم وجود داره دیگه، یه دونه اسنپ فود، یه دونه اوفود تپسی. بودین رو ریحون؟ ما روی ریحون بودیم آره. We go way back. و پلتفرم خودمون وبسایت ژول. عمده سفارش ما روی پلتفرم خود ژول هستش، بعد اسنپ فود و بعد اوفود یا تپسی که خب خیلی فرشه و خیلی تازه است و تازه وارد بازار شده. بدیهی است که به این صورت باشه دیگه، به خاطر اینکه مشتریای ما خب میتونن پوینت دریافت بکنن، لویالتی دیگه دارن وقتی از وبسایت خودمون سفارش میدن و نیازی نیست با کاستومر سرویس جای دیگه‌ای سر و کله بزنن. خیلی دوست دارن با خود ما باشن که باز تمام این چیزایی که میخرن توی وبسایت ما نگهداری میشه وقتی از پلتفرم خودمون میخرن. مشاور تغذیه‌شون بعداً نگاه میکنه میگه شما در طول این زمان اینها رو خوردی و میتونه مانیتورینگش رو روش انجام بده. ولی وقتی که از توی اسنپ فود میگیره دیگه ما این اطلاعات رو از دست میدیم، به ما رلی بک نمیشه این اطلاعات که کی دقیقاً چی خورده که بتونیم مانیتورش بکنیم از نظر غذایی و سلامتی. ولی من با توجه به حرفی که بود زدم، تو الان داری سعی می‌کنی جای دیگه هم فعالیت بکنی. الان ویژنتون برای ژول توی ایران چیه و برنامه آینده چیه؟ ببین ژول توی ایران به نظر من پلنی که من براش دارم توسعه توی شهرهای دیگه است و حتی من پلنی که ما برای ژول داریم اینه که بتونیم غذای سالم ارزون در دسترس به وجود بیاریم. یعنی توی سوپرمارکت هم میری ژول بتونه در دسترس باشه، حتی شاید روزی در مناطق محروم. غذای سالم ارزون یکی چی بود؟ در دسترس. غذای سالم ارزون در دسترس، این سه تا با هم سنخیتی ندارن یا شدنیه؟ غذا میتونه سالم باشه، ارزون باشه، در دسترس باشه، یا دارین سعی میکنین این کارو بکنین؟ غذای ارزون میتونه سالم باشه؟ نمیتونه به ارزونی فلافل و خورش بادمجون باشه، ولی راهشو داریم سعی میکنیم که پیدا بکنیم. نشدنی نیست، ولی اصلی سختی کار دقیقاً همونجاست که چه بیزنس مدلی طراحی بکنیم که بتونیم با ارزون ترین غذاها هم ما رقابت بکنیم. واقعا سالاد باید اینقدر گرون باشه؟ بذار بگم چرا گرونه. ببین خورشت مورد علاقت چیه؟ قیمه. اوکی بگیم قیمه بادمجون. اوکی بگو. اون لپه 2 سال تو انبار بشینه هیچ اتفاقی براش نمیفته، خراب نمیشه، لپه برنجش خراب نمیشه، لیمو عمانیش خراب نمیشه، ربش خراب نمیشه. بادمجونش اگر خراب بشه یه تیکشو میکنن میندازن دور سرخش میکنن. اوکی اینو بیار روی سالاد. کاهوش خراب میشه، گوجهش خراب میشه، خیارش خراب میشه، ماست سسش خراب میشه، همه چیزش خراب میشه، دور ریز میشه. پس من دلیل گرونی سالاد به خاطر اینه که قابلیت اینو نداره که بتونی ازش نگهداری بکنی. من نمیتونم 1 تن کاهو بخرم مثل 1 تن لپه بذارم کنار که بتونم قیمت ارزون تری بگیرم، پس اونقدر لورج روی خریدم ندارم. خب دارم تا یه حدی که تیراژ خودمه، نمیتونم کاهوی 1 ماهمو بخرم، خراب میشه. ولی تو میتونی لپه 1 ماه تو بخری. چیزی که خراب میشه رو نمیتونم استفاده کنم. یه کوچولو
کپک بزنه تو باید کل اونو بریزی دور، به خاطر اینکه از نظر سلامتی کپک توی اون اکسیژن توی اون فضا پخش شده. خب یه سیبی که یه ذره کپک تو کپک نمیتونی ببر، همه کل بچه سیبو باید بریزی دور. یه ریسرچ هم مثلا من دیدم که اصلا این کار اصلا نکنین، مثلا ببینین نونتون یه تیکه کپک زده، اصلا کل اون پک رو باید بندازین، کل پکشو باید بریزی و شما نمیبینین، قابل دیدن نیست. دقیقاً. ولی وقتی بادمجون کپک میزنه میکنن، سرخ میکنن، میدن خدمتت و تو نمیفهمی چه اتفاقی افتاد. اوکی؟ حالا کپک سرخ شه بازم بده؟ کپک سرخ شده؟ یه در موردش حرف نزن. حالا اصلا به فکر بهش اشتهاف که خیلی ذوق ناهار داشتم هم به این رو هم کپک سرخ شده واقعا. و ببین نگهداری لپه که توی یه انبار ناکجا آباد تو میتونی نگهش داری، با کاهویی که باید توی سردخونه همونجا کنارت نگهداری، خیلی هزینه نگهداریش هم متفاوته. و هندلینگش چجوری لپه رو بنداز ترک موتور بیار تو دمای 50 درجه تابستون مهم نیست. کاهو رو تو باید توی وانت یخچالی بیاری به من تحویل بده وگرنه پلاسیده میشه. اینا تمام هزینه هاییه که باعث میشه غذای سالم گرونتر باشه. هدف ما چیه؟ تمام این گلوگاه ها، تمام این مشکلات رو در مرور زمان یاد بگیریم که حل بکنیم که بتونیم غذای آسون در دسترس ارزون سالم به ایرانی‌ها برسونیم. ولی شما دیگه پرسنت برای هر شخص غذا رو دیگه پرسونالایز نمی‌کنین. اونم داریم. اون الان بابا دیگه شاید راه فرار از ژول نداری. عطاری هم مثلا پشت خیاطی هم میکنن مثلا. ولی میشه واقعا الان، یعنی مثلا دکتر هر کی گفتی این به نظرم مدل خیلی جالبیه. آقا من الان برای حالا آزمایش خون در اون حد نه، ولی خب آخه نمیتونین اینو ما اسکیل نتونستیم. این نمیشه اسکیل بشه. این یه محدودیتی داره. ما میگیم در روز ما نه کاتگوری باید بذاریم آدما رو. بقیه چیزا میره تو کاتگوری. اینو ما میگیم در روز فقط 30 نفر. این عدد 30 واقعیه ها. خب 30 نفر کار عشقیه دیگه، کار دلیه. کار عشقی دلیه واقعا. آره 30 نفرم خودتونین. نه اتفاقا اصلا من خودم اتفاقا بیشتر لاین اقتصادی رو استفاده میکنم چون یکیش یه سس زرشک داره، خیلی دوستش دارم. این میاد میگه که غذای تو یه شف اختصاصی داری، نوتریشنیست، مشاور تغذیه اختصاصی داری، با ذائقه تو من سالم ترین غذا رو نسبت به نیازت بهت میدم. اوکی، تو حتی میتونی بگی که من میخوام استیکم میدیوم ول باشه، ما برات میدیوم ول میکنیم. من میخوام هر روز یه سالمون داشته باشم، کنارش میگوی جامبو پرانم باشه، پورشنش رو برات تنظیم میکنیم، از نظر سلامتی ابعاد مختلفش رو برات میسنجیم، گروه غذاییاش و طبخش رو تنظیم میکنیم. اون چیزی که ذائقته برای سخت پسندا، مشکل پسندا، کسایی که آلرژی دارن یا دوست دارن به جای که یه آشپز استخدام کنن تو خونه که تازه بهش بگن غذای سالم رو چجوری بپز، حالا اونم بیاد یواشکی یه کره‌ای بزنه و یواشکی یه نمکی بزنه، میسپره به ما. کپک سرخ شده. آره. این لاین به خاطر یک از دوستای من به وجود اومد که یه چیزای خاصی میخواستش حسام و ما نداشتیم و من به این فکر افتادم که یه لاین VIP بزنیم، طرف حاضر بیشتر پرداخت کنه، فقط دغدغه آشپز تو خونه رو نداشته باشه و غذای سالم داشته باشه. حالا یه سری این لابلا میگن خب من برنج سفید میخوام، من باقالی پلو میخوام، من ماهیچه میخوام. میگیم شرمنده. توی این لاین سلامت با این مواد هر چی میخوای بگو، اصلا عکسشو بفرست ما برات درست میکنیم. این به وجود اومد و 4 سال پیش و الان 30 نفر روی این لاین که ماکسیموم این لاین هستش غذای سوپر شخصی براشون داد میشه. از اونجایی که خودت دیر اومدی و نیم ساعت تایم اون از دست دادیم، اگه تو خود طبقه 16 بودیم که اوپن بودیم، راحت موقعی که دوست داشتیم صحبت می‌کردیم، الان اینجا یارو کره میکنه پاشین. دوست دارم یه مقداری اگه خودت دوست داری، یعنی از پلنایی که الان داری انجام میدی بگی، از کاری که الان داری میکنی بگی، از برنامه اکسپنشنی که الان داری روش فکر میکنی بگی. دوست داری بگی؟ حتما. چند تا وقت دارم؟ حالا بگو، توم بگو. بدم رو دور دو. ببین ما الان توی ایران داریم اکسپند میکنیم. پارتنرامون و کسایی که باهاشون میخوایم در قالب فرانچایز یا هر گونه همکاری کار بکنیم خیلی سخت داریم انتخاب میکنیم، به خاطر اینکه اون پشتکار طرف کار آسونی نیست. پشتکار طرف، درکش و اون سرسختیش و تاباوریش برای ما خیلی مهمه.
پس داریم الان توی ایران فرانچایز میکنیم. مارکت اول خارج از ایران که داریم فعالیت میکنیم بهش وارد بشیم امارات هستش، با چند نفر سرمایه گذار پتانسیال اینجا من صحبت کردم. هنوز سلکت نکردیم که میخوایم خودمون فاندینگ رو انجام بدیم. چرا امارات اول شهرهای ایران نه؟ یا اینا داره پرالل همزمان داره پیش میره. یا بپذیریم که مارکت اینجا هم گنده تره. مارکت اینجا گنده تره، اینوستمنتش راحت تره و برای من خیلی مهمه. اگر اینوستمنت اینجا بگیری، اینوستمنت تو ایران هم اپلای میشه؟ نه، کاملا دو تا انتیتی جدا محسوب میشه. ببین من به عنوان ایرانی خیلی برام مهمه برندهای ایرانی برن در اشل جهانی فعالیت کنن. ببین منم دنبال اینم که تو دبی 2 تا برند همه جای دنیا. میدونی من اینو چند بار تو این پادکست گفتم، مثلا میری آیکیا نماد سوئدو میبینی، نمیدونم میری ما چی داریم؟ میری wrap it up. We're working on it. We're getting there. You're wrapping it up. I'm talking as fast as I can. مثلا میری جای مختلف دنیا اینا رو میبینی ولی تو ایران نمیبینی. جای مختلف دنیا میری اینو نمیبینی و منم دنبال اینم که بیرون ایران رستوران ایرانی و اینا آره ها، ولی برند ایرانی، نماد ایرانی، آفرین، نماد ایرانی. نمیدونم چرا نداریم وقتی این همه کارهای باحال داریم میکنیم. ببین داریم، خیلی کم داریم. مثلا جواهری علاقمند، دوست صمیمی من توی دوبای مال، من واقعا بهش افتخار میکنم که اینو زده. آره اسکیل لازم داری و هدف من همین. آره. دلم میخواد که اون غرور ایرانی میگه این باید باشه. آره. و تو وقتی یه چیزی داری که میتونی چرا نکنی. و ببین در مورد تمام این سختی ها که حرف میزنیم، من اوکی ام که تقریبا تا اینجا کل زندگی من وقف ژول بوده و این قدمیه که تصمیم میگیری که برداری وقتی یه کار سنگین رو. شاید برات هنوز سوال باشه چه جوری مگه میشه، چقدر چرت و پرت میگی، اصلا قابل باور نیستش این حرفا. ولی اگه یه روز اومدی ایران دستتون میگیرم میبرمت آشپزخونه مرکزی ما که ببینی این اتفاق چه جوری واقعا داره میفته و امیدوارم بتونیم امسال محتوایی تولید بکنیم که اینو واقعا نشون بدیم که این اتفاق با تمام سختیاش که میتونم بهت بگم زندگی شخصی رو از من گرفته، زندگی خانوادگی رو از ما گرفته، انجام شده، اتفاق افتاده و از اینجا به بعد واقعا نیاز به حمایت داره، هم از سمت هموطنان، هم از سمت دوستان، هم از سمت همکاران، همه، که این حرکت این که ما بتونیم ایرانی سالمتری باشیم و در نهایت ایران سالمتری داشته باشیم ادامه دار بشه. دمتون گرم، واقعا جدی از صمیم از ته قلب آرزوی موفقیت براتون میکنم. چیزی که واقعا هم احتیاج هم نیاز هم گلوباله و این ویژن این که یه برند بزرگ ایرانی باشین به نظر من خیلی اینسپایرینگه. همین ویژن رو بذار تنگش برو. امیدوارم که توی امارات برند ژول رو ببینیم و بعد تو کشور ان شاءالله وسط نیویورک، تایمز اسکوئر. دمت گرم. نه میتونیم، چرا نمیتونیم؟ میگن اونایی به یه چیزی میرسن که اونقدر دیوانه هستن که بهش فکر کنن. مثلا خودم اینجوریم که دلیل باختای نسبی که تا الان خیلی آمون داشتیم به خاطر کوچیک فکر کردن آموده. آره باید دیوانه فکر کنی، باید بذاری همه بهت بخندن. دارن میخندن. آره بخندن. اتفاقا اون خنده هاست که انرژی میده. دم تو هم گرم که این فضا، این پلتفرم رو، این سکو رو به وجود آوردی که آدم‌های مثل من که یک کسب و کار کوچیکی دارن، یه حرکت کوچیکی دارن انجام میدن، بتونن اون اطلاع رسانی رو در موردش انجام بدن که هموطنانمون بتونن کنارمون باشن و حمایت کنن و همه با هم رشد. مرسی. مرسی. دوست عزیز. آری. دمت گرم.